بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و اوقات بهتری در انتظارتون باشه. امروز دوشنبه 30 آپریل سال 2018 میلادی و برابر است با 10 اردیبهشت ماه 1397. فکر کنم روز کارگرم فردا باشه، اول ماه می، 11 اردیبهشت. و جالبه با وجودی که این روز کارگر از شیکاگوی آمریکا شروع شده، ولی اینها خیلی بعدن و دیرتر توی آگست، توی ماه آگوست به قول ایرانی ها، اون موقع گرامی میدارن یا تعطیلش میکنن. اون موقع هم همه فکر دریا هستن، چون دیگه آخرین روزاییه که میتونن برن دریا. ممنونم، سعید عزیزم میگه looking good. اینجایی که نشستم دوستان، این محلی هست که خانم فری شوبری و همسرشون مایل هستن واگذار کنن به نام جینیز هوکا لانج. یکی از دوستان پرسید اینجا میشه برنامه قلیون همراه انداخت. گفتیم آقا این هوکا، بعضی وقتا یه جایی هم بهش میگن شیشه، ولی اون شیشه های ایرانی نه، اون شیشه های ایرانی خیلی خطرناک. در هر صورت اصلش یعنی همون قلیان خودمون. و بله، تماس بگیرید و فقط هم مستقیما با خودشون تماس بگیرید. من نمیخوام در بین دوستان به اصطلاح چی میگن رابط باشم یا دلال معامله باشم، ولی فعلا اجازه بدید برگردیم به این اتاق خودمون که اینجاست. چقدر جالبه، گفتن اون وقتها گفتن یکی از معجزات اینه که در شرق صدایی بلند میشه، در غرب همه میتونن بشنون. خب بفرمایید، ما در شرق آمریکا هستیم، این آقا سعید کار و زندگیشو ول میکنه در غرب آمریکا گوش میده. البته نه، آدم فعال یک کارشو ول نمیکنه و با تلفن گوش میده. و دوستان از این چیزای وایرلس شما استفاده میکنید؟ گوشی های وایرلس که با بلوتوت استفاده میکنه، اگر کسی استفاده میکنه به من بگه که چه نوعی رو استفاده میکنه، قیمتش چنده و کوالیتیش چیه، چون از 160 دلار هست تا 4 دلار، یعنی از 4 دلار هست تا 160 دلار. ولی بعضیا دیدم وقتی با خود من صحبت میکنم میبینم صداشون خیلی بد و افتضاح، انگار که سرشون کردن تو قوطی صحبت میکنه. خیلی ممنونم از فرخ سپرار که لطف کرد و یک پیامی گذاشت. اجازه بدین من با پیام این برنامه امروز رو با شادی و خنده شروع کنم و امیدوار باشم که دوستان هم کمک کنن برنامه های ما یه مقدار شادتر از این همه جر و دعوا و مناظره که به جای نرسید بیان، بلکه از شوخی و خنده شاید به یک جایی برسیم. ببینم که بله این 400 و اجازه بدیم من اینو ببینم کی بوده. آها، این فکر کنم سرهنگ فرهومند باشه. اجازه بدیم یک لحظه دیگه، یادم میره چون این شماره ها بعضی وقتا برامون ناخوش. بله ممنونم سرهنگ فرهومند عزیز از سوئد، رادیو کیان ایران که ما مدت ها برنامه هاشون رو پخش میکردیم تماس گرفتن ایشون و امیدوارم بازم فرصتی پیش بیاد تا بتونیم برنامه های ایشون و دوستان دیگر رو پخش کنیم. شما هم اگر جایی برنامه ای دارین، خودتون ویدیویی درست میکنید، آدیویی دارید روی یوتیوب، روی فیسبوک یا جای دیگه، میتونید در تلویزیون مردم هم پخش کنید. این ماجرای هم پخش کنید، یک از این دوستان تلویزیون داری که معمولا مثل من بی سواد هستن و از من هم نادانتر تماس گرفت و آقا حالا دیگه مشتری های ما رو میدزدی. گفتم اولا بابا دزد بود نه من، بعدم چی شده کدوم مشت عریتو ما دزدیدیم؟ گفت آره به فلانی تماس گرفتی. گفتم آره براش ایمیل فرستاده. گفت بله ایمیل هم برای من فرستاده. گفتم اگه سواد داری بخون چی نوشته. گفت نوشته که شما می توانید در تلویزیون مردم هم برنامه های خود را پخش کنید. گفتم احمق، وقتی میگن هم یعنی اونجا باش، اینجا هم باش. بعدم اگر تو بتونی با مردم خوب رفتار کنی که اگر کسی اومد 100 تا پیشنهاد بهش داد با تو وایسه، اون شرطه، نه اینکه اینقدر از خودت نامطمئن باشی که فکر کنی هر لحظه
اونی که باهات کار میکنه مشتری به اصطلاح بره با کس دیگه ای. به این خاطر هست شما اینجا تو آمریکا برو یه رستوران، یه نفر میاد با دوست دختر اون یکی میگه بیا بریم برقص، جر دعوا نمیکنه، یا میره میرقصه یا میگه نو تانکی. خیلی ساده. بله، ممنونم از آقای شاهین فاتحی عزیز، درود بر شما جناب سوری گرامی، درود ورود بر شما، و یادت باشه وقتی هم خواستی بری یادم بیار تا بگم درود خروج. بذار ببینم این پیام خیلی جالب بود، این پیام آقای فرخ سپهرار رو من کجا گذاشتم؟ گوگل با... آها این بالای بالا فرخ 12:42. خیلی ممنون، این کار درسته، قبل از برنامه زنگ بزنی تا من بتونم الان پخش کنم، بشنویم با هم و ببینیم که شانس کی میاد در خونه آدم رو در میزنه و چه کاری باید با اون شانس انجام داد. یادم میاد یه نفر مثلا گفتن 2,000,000 برنده شده، کارگر بوده، زحمتکش بوده، توی بازار بار میبرده، دید به این بعضی از اینا میگفتن بارور، تو شیراز بهشون میگفتن حمال، یعنی یه چیزی رو حمل میکنه، ولی بعدن این کلمه حمال به توهین تبدیل شد، دیگه کسی استفاده نمیکنه. خلاص این بنده خدا وقتی برنده شده بود باهاش مصاحبه کرده بودن، گفته بودن شما میخوای با این 2,000,000 تومان چه کار کنی اون موقع، یا مثلا با این 200,000 تومان میخوای چه کار کنی؟ گفته بود 100,000 تومانشو میدم نون، 100,000 تومانشو میدم خورما میخورم که قوی تر بشم بتونم بیشتر بار ببرم. ولی این جوکی که فرخ گفته خیلی جالب تره، چون بهتون گفتم من تا حالا چندین مشتری داشتم، حالا کلاینت میگن، ارباب رجوع میگن، مشتری تلویزیون میگن، که همشون هی به من گفتن آقای سوربی حالا شما نگران نباش، ما به کم پول میدیم، من بلیت بخت آزمایی میخرم یا لاتاری، هر وقت برنده بشم حتما سهم شما رو میدم. یکی از اونها این آقای دکتر ابوالقاسم صمدانی بود که خدا رحمتش کنه و فوت شد. بشنویم با هم فرخ رو که هم اینجا همسایمونه، هم توی آلمان گویا همسایه ما بوده. فرخ کجای آلمان زندگی میکردی و چه سالی؟ من از 84 تا 86 توی فرانکفورت توی بادگوتناخ زندگی میکردم، ولی ماینز و ویسبادن هم زیاد میرفتم. بشنویم با هم فرخ رو، ضمن تشکر از ایشون. الو سلام پارسای عزیز، فرخ هستم، کار مهمی نداشتم، فقط زنگ زدم حالتون رو بپرسم، اینشالله که امیدوارم که موفق باشین. در ضمن یک مسئله که امروز اتفاق افتاد، با خانم بازرگان صحبت میکردم و گفتم که وسط حرفا گفتم من لاتاری میخرم امیدوارم یه روز ببرم، بعد ایشون یه چیزی رو تعریف کردن از این که توی اون زمانایی که بخت آزمایی بود اینا، یک مردی برنده شده بود که سنش 80-85 سالش بود، بعد اینو تابش رادیو برده بود و باش مصاحبه میکرد، گفت با این پول میخوای چیکار کنی؟ مرده گفت با این پول همه رو میدم که توالت بسازم توی تمام ایران، توی تهران. گفتم برای چی؟ گفت که برای این که میخوام مردم اون کاری که توی توالت میکنن به شانس من بکنن که توی این 80-85 سالگی برنده شدم. حالا منم گفتم کاش منم قبل اینکه 80 سالم بشه برنده بشم. به هر حال ببخشید مزاحم شدم، امیدوارم که روز خوبی رو داشته باشی. خدا خدا حافظت باشه. و من خودم شخصا به لاتاری باور ندارم و فکر میکنم این هم یه نوع سوء استفاده هست از طبقه کم درآمد جامعه، و معمولا اونایی که درآمد کمی دارن امیدشون به لاتاریه و هی پول میدن و هر هفته لاتاری میخرن، ولی اینجا خیلی هم برنده میشن. بعد اینجا مثل ایران هم نیست که بگه این یکی اینقدر برنده میشه، 4 تا شمارش اینقدر، 3 تا شمارش، خیلی یعنی 2-3 تا برنده داره، باقی دیگه هیچ، و پول زیادی میزنن به جیب. البته میگن ما این پولا رو خرج مدارس میکنیم و اینها، دیگه اون رو ما نمیدونیم، باید خودتون تحقیق کنید ببینید واقعا اینجور هست یا نه. خب امروز ببین اینجا هم نوشته بودم،
پیام فرخ سپهرا اینو خط بزنم چون پخش شد. ممنون و متشکرم. بعد آقای سرهنگ کیومرس فرهومند سوال کردن که آقا یه آقایی که توی سوئد بوده قبلا و گویا پولای مردم هم کشیده بالا و در رفته اومده آمریکا، چجوری حالا این اونجا تلویزیون داره و این آمریکا قانونی چیزی نداره؟ گفتم نه آقا، نمونه اولیش بنده، اگه قانون داشت که من گیرم بشم مثلا تلویزیون دار بشم. و آمریکا شما اگه نگاه کنی تاریخشو بخونی، یه سری درسته که آدمای مذهبی و اینها اومدن، یه سری درسته که ناراضیا از کشورهای دیگه اومدن که اونجا آزادی نبودن، ولی یه سریشون قاتل و بنجل و اینها بودن اومدن اینجا. همون شخصی که شما میگی، این آقای تیمور لنگ، در تلویزیون‌های مختلف سابقه مشروب خوردن و دوا کشیدن و دعوا کردن و اینا رو داشت و حالا هم که رفته کالیفرنیا، کالیفرنیا دیگه از همه اینا دیگه بهتره. اونجا فکر کنم مثل که قانونش با قانون مکزیک و اینها یکی است و قانونی نداره. در صورت ایشون میگفت که گویا این مصاحبه داشته با آقای فرامرز دادرس و میگه نیم ساعت جون میکنه تا یه سوالی از فرامرز دادرس بکنه. عزیز من، این اصلا مواد از بس کشیده، این مغزش دیگه سر جای خودش نیست. این رو کاغذم بنویسی بهش بگی بخون، نمیتونه درست بخونه. در صورت این هم از این، ولی امیدوارم که آقای سرهنگ فرهومند باز برنامه‌های رادیو کیان رو از این تلویزیون هم پخش کنه. آقای سهیلی یک فیلمی رو فرستاده، این فیلم 1 ساعت و 46 دقیقه‌ای از زندگی رضا شاه و بخش مهمی از تاریخ ایران رو نشان میدهد. دیدن آن را به هر ایرانی سفارش میکنیم. خیلی ممنون از سفارشتون، ولی کاش میگفتید که با دیدن این فیلم ها چه اتفاقی میفته. در صورت میگه که فرخ میگه من از سال 1983 تا 1985 در کلن آلمان بودم. بله خب خیلی ممنون. نه من کل نرفتم، مونیخ رفتم، هامبورگ یادم نیست رفتم یا نه، ولی کلم شاید رفتم. اینقدر آدم این بر بر میره، بعض وقتا دیگه یادش میره کجا بوده کجا نبوده. در صورت نه من اون برا نبودم و فرانکفورت بودم و بعد دیدیم فرانکفورت خیلی گرونه، یه اتاق باید کرایه میکردیم، میدادیم ماهی 2000 خورده مارک و برای ما که بعد از پول از ایران تبدیل کردیم خیلی گرون بود، ولی رفتیم بادکه اتناخ یه آپارتمان 3 بدرومه گرفتیم 700 خورده مارک. اینم ماجرای آلمان و روزهای انتظاری که اونجا داشتیم که اون موقع فکر میکردیم این برزخ و بدترین روزهای زندگیمونه. بعضی وقتا الان میگم یاد اون روزا بخیر، دوستایی که داشتیم اونجا و خیلی به اصطلاح ساده زندگی میکردیم، مثل آمریکا همش بدو بدو بدو. نه اینم از ممنونه. و اما دعا کنید برای مسافران جاده 81. اگه امروز تو ایران این آخوندا بیان به مردم بگن این جاده چالوس یا این جاده های ایران که اینقدر تصادف میکنه، بیاین بریم دعا کنیم که مردم اونجا امن باشن، تصادف کمتر بشه. شما چی میگید؟ نمیگید این پوفیوزای قرمساق عقب افتاده آخه دعا کردن چه رابطه‌ای با ایمنی و سیفتی و امنیت جاده داره؟ حالا باور میکنید تو آمریکا از همین منزل ما یه جاده هست 66، میری والا میرسه میشه به آخرش میشه 81. این جاده سالهاست که میخوان پهنش کنن، یکی این کاونتی اجازه نمیده، یکی اون مغازه اجازه نمیده، یکی بالاخره یه نفر قدرت داره اجازه نمیده و همینجور مونده و خیلی کامیونای بزرگ توش رد میشه و سالانه هم چندین تصادف و به اصطلاح کشته و اینها. باورتون میشه کلیساهای اینجا گفتن بیاین بریم دعا کنیم که تصادفات تو جاده 81 کم بشه؟ من بعضی وقتا این چیزا رو که میگم، بعضی از اونایی که نادون هستن یا شاه و لایه هستن، بغض و کینه‌ای دارن و در حد من فکر میکنن ما مثلا داریم تعریف از آخوند میکنیم. آقا گور پدر آخوند، اگه آخوند نبود که من اینجا نبودم، تو مملکت خودم زندگی میکردم. ولی شعور داشته باشید،
همین ماجرایی که یه فیلمی فرستاده بودن یه خبرنگاری، من آمدم اینجا جنوب زیبای تهران است، ولی مردکه اسمش نمیگه که کجاست. بعد ببینید اینجا آب کفالود میاد، نمیدونم فلان میاد، بیسار میاد، اینجوری بزنید بالتیمور درینکینگ واتر، یعنی آب آشامیدنی بالتیمور، اون وقت ببینید چیه. میگه بارون که میاد این سیستم فاضلابش بیش از 100 سال کهنه است. حالا آقای ترامپ و شارلاتانای دیگه به جای اینکه بیان پلای زنگ زده و بتونهای شکسته اینجا رو درست کنن، سیستم فاضلاب قدیم رو درست کنن، میخواد دیوار بسازه. اون وقت مکزیکیان هم که از پایین حتی مکزیک رفتن، اومدن نشستن رو دیوارها و مسخره میکنن این مرد که برید بزنید کاروان این سنترال امریکا یا ساوت امریکا که اومدن چیز رفتن رو دیوارها نشستن، دیوارهایی که موجوده و دیگه از این دیوارها که دیوارتر نمیتونی بسازی. گفت آقا دیوار چند فوتی؟ گفت 10 فوت کوتاست، اینا میتونن جاپایی بدن به هم بیان. گفت بکنش 30 فوت. مکزیکی هم گفت خب ما هم نردبون 30 فوتی میسازیم. درست آلمان به نظر من بهتر از اینجا بود. عوض دوهات شنیدن، آواز دهل، آواز دهل شنیدن از دور خوش است. بله بله، میدونی یه جورایی هم هست. همین الان که شما اینجا زندگی میکنی، اگه برگردی بری آلمان، سر 5 روز خستت میشه. میبینی مثل این که رفتی توی ده کوچولو، مثلا شنبه زور دیگه انگار قبرستون، همه جا تعطیل، فقط یه شنبه آخر ماه که مردم پول دارن لانگ زام استاک، اون باز میذاره تا مردم بیان خرید کن. ولی اینجا امکانات، این درندشتی، اینجا شما واقعا اگه بخواید 24 ساعت کار کنی، 24 ساعت کار پیدا میکنی. تو آلمان من یادمه اگه یه کسی اجازه داشت بره آشغالا رو تمیز کنه، این اجازه رو میفروخت به کسای دیگه، از بابت فروشش خودش شاهانه زندگی میکرد. دیگه من و شما که بودیم که. بله، میگه که آقای اکبری میگه که اون روز گفت اسمش و فامیلش مستعار هست. از دوستان من هر کس آلمان را ول کرد و رفت آمریکا، پشیمان شد. گفت پشیمانی سودی نداره. در هر صورت من چون داداشام اینجا بودن، وقتی گفتن بیا و اینا، گفتم نه دیگه، ببخشید صدا دوباره پخش شد، گفتم من دیگه اینجا موندم، زبانشون یاد گرفتم و اینها، و حقیقتش یه مقداری هم اونجا وقتی که بچه داری و اینها بهت کیندرگلد میدن، تنبل میشی آقای فرخان عزیز، تنبل میشی. یه دوستی دارم داریوش، تو آلمان کار میکنه، اینی که میره سر کار و میاد و کت شلوار بپوش و برو و قهوه از بیرون بخر و مترو سوار شو و فلان اینها، میگه من ممکنه 100 یورو از اونی که از صبح نشسته تو خونه پای کامپیوتر و تلویزیون بیشتر در میاره. خب اینم به قول معروف this is not fair، اینم عادلانه نیست. ولی چه باید کرد، همه جای دنیا این عدالتی هست. اجازه بدید من تا یادم هست این آقای شهرام ایران بومی عزیز باز برنامه ای دارن و من گفتم چرا این برنامه قدیمیشو برای من فرستاده، نگو که ما این تاریخ ها رو قاطی میکنیم، نه که اینجا که اومدیم اول ماه رو مینویسن بعدن روز رو مینویسن، دیگه هرچی هم به مغز خودمون فشار میاریم باز این تو مغز ما به اصطلاح میمونه که اینجوریه. و من راه چاره که پیدا کردم اینه که فقط بنویسم مثلا 30 آوریل که دیگه البته وقتی از 12 روزا میره بالاتر دیگه با ما اشتباه نمیشه، ولی خیلی وقتا اتفاق افتاده که این اشتباه میشه، مثلا ماها که از ایران و اروپا میام اینجا تاریخ تولد و اینا بعد که میگیم بعد برامون دردسر میشه. خب سخنرانی و گفتمان به مناسبت روز جهانی آزادی مطبوعات، علل قید نه آزادی، تفاوت نه برابری، تنفر نه برادری، با دکتر ایران بومی وکیل دادگستری و پژوهشگر اجتماعی. یه وقت فکر نکنید ایشون دکتر رو اشتباهی نوشته، عمدن می نویسه 2 تا دکتر برای که میگه من 4 تا دکترا دارم، اگه اونای دیگه
یه دکترای قلابی گرفتن مینویسن، منی که 4 تا دکترای حقیقی دارم چرا اقلا 2 تاشو ننویسم؟ WordPress Freedom Day Seminar، همین رو به انگلیسی نوشتن. بعد نوشته که On the cause of constraint، همین چیزایی که با فارسی نوشتن اینجا. بعد نوشتن که لطفاً برای رزرو جا با ایمیل تماس حاصل فرمایید. ایمیل همون iranbumi.com به نظر من باید ایمیلشون هم این زیر می نوشتن. و این برنامه 3 ماه می ساعت 7:30 در فرانکفورت زیبا اجرا میشه و ما هر وقت که از آقای ایران بومی خواستیم که اگر این فیلم ها به اصطلاح اگه این جلسات ضبط میشه برای ما فیلمی هم بفرستن، بنده خدا بعدن فیلمی که فرستاده خودش گفته که پخش نکن، کوالیتی یا کیفیتش خوب نیست. حالا ببینیم اگر بشه تا اون روز یه صحبتی هم با ایشون داشته باشیم. 3 ماه می میشه کی؟ میشه 5 شنبه. بله آره دیگه، چون امروز 3 آپریل، 3 ماه می میشه 5 شنبه، 5 ماه می سینکو د میا که روز کنتاکی نمیدونم مسابقاتم هست میشه 5 ماه می. و اما آقای سوربی شما از دهه 70 حرف میزنید، آلمان عوض شده، فقط شهرهای کوچک مذهبی مثل قدیم است. برلین از لس آنجلس باحالتر است. برلینم رفتم، بونم رفتم و شاید، یعنی شاید که دیگه حتما حق با شماست. البته من از سالهای 80 حرف میزنم، از دهه 80، من 84 تو 86 اونجا بودم و فقطم از شهرهای کوچیک مثل هوخهایم و اینا صحبت نمی کنم. من تو شهرهای بزرگ زندگی کردم، من فرانکفورت زندگی کردم، ویسبادن بودم، ماینز کلاس می رفتم و بادگروتسناخ هم که نسبتا شهر بزرگی بود زندگی کردم، ولی خب بادگروتسناخ خیلی به نسبت فرانکفورت کوچیک‌تره. بعد مونیخ رفتم، البته مونیخ برای همون آبجوخوری و تفریح، اون اکتوبر فست که در ماه سپتامبر انجام میشه، چرا بهش میگن اکتوبر من نمیدونم. خب اینم از این. با تشکر از آقای دکتر شهرام ایران بومی برنامه رو ادامه میدیم. دعا کنید برای مسافران جاده 81. و اما آقای ترامپ بعد از اینکه انقدر به عربا فوش داد، انقدر گفت تمام تروریست ها از عرب ها هستن، اولین مسافرتش رو بعد از انتخابات رفت عربستان سعودی و اونجا دیدیم که خودش رو غلام حلقه به گوش اونها کرد و اون شعره بود میگفت سرتو خم کن تا درها باز بشن، علی کنکوری سرشو خم کرد و اونام گردن بند و مثل افسار انداختن گردنش. یه مقداری هم قرارداد و پول و اینها هم با خودش، هم با دخترش، هم با دامادش، هم با پسرش و آمد بیرون. خب این که اومد بیرون، رفت آمدها یه شکل دیگه گرفته، مخصوصا که الان عربستان سعودی برخلاف ایران هست و اینها هی باید بیان اینجا لیس لیس بازی کنن تا بتونن کاری کنن. این آقای بن سلمان که ما نفهمیدیم بالاخره این 16 است، پرینس، ولیعهد چیه، آمد یه 2 هفته‌ای هم اینجا همه جا رو قلو زد و چرخید و یکی از اون جاها وایت هاوس. وایت هاوس که این رفته، وقتی میاد میره بیرون، گویا این وایت هاوس ترامپ هم خیلی لیکیه، خبرها درز میکنه، گویا ترامپ به کارکنای اونجا گفته که اینجا رو خوب تمیز کنید که شپشای اینها از بین بره. میدونید که ترامپ جرموفوبیا داره. جرموفوبیا یعنی اینایی که من یه دوستی دارم میریم نهار میخوریم دستمال میندازه رو نوشابش، که ما هم گاهی وقت دستمالا رو برمیداریم یه تف میندازیم ولی دستمال مطمئن میشیم که گذاشتیم سر جاش، شوخی میکنه با هم چیکار کنم، ولی دست میخواد به قاشق چنگال بزنه اینجوری میکنه. به چی میکنه؟ بعد میگم آقا تو این چنگالا رو که 1 ساعت قبل تو دهن یکی دیگه بوده حالا شستن داری میکنی تو دهنت، اگه اقلا اینجوری میخوای رعایت کنی قاشق چنگالت از خونه بیار. و ما داداشم تعریف میکنه دوستی داشته که این کارو میکرده و از بس وسواسی بوده اینجا رو ول کرد رفت ایران. اوکی، این آقای ترامپ وسواسیه، فکر میکنه خودش خیلی تمیزه و مثلا با وجود وسواسی بودنش دیدید وقتی که اینجای چیز خطک بود دست زد و تمیز کرد که همه گفتن این چه جرموفوبیاییه که دست میزنه خطک میکنه، خطک کسی رو پاک میکنه. و اگه تو برنامه هاش که میاد مصاحبه میکنه توجه کرده باشید، نشسته داره حرف میزنه بعد لیوان اینوری رو اینجوری میذاره جلو. خ
خودکار اونوری رو اینجوری صاف میکنه. به اینا یه چیزی هم میگن اودیسی، یه چیزی اینایی که هم وسواس هستن، وسواس داره. از حالا جالب اینه که دوستان ما وقتی که طرفدار ترامپ شدن اصلا از این رو به اون رو شدن، یعنی فکر میکنن واقعا این خداست. و اکثرا هم اونایی هستن که شاه اللهی هستن، اکثرا اونایی که فکر میکنن شاه، حالا دوستمون نیه خانم میگه شما هی با شاه میری سر میزنی صحرای کربلا. خب برای که شاه مسلمان بود تو صحرای کربلا زندگی میکرد، منم یه سری بهش میزنم. اینا فکر میکنن که این ترامپ خیلی نابغه است، باهوشه، ببین آقا این با این حق این همه ورشکست شده باز اومده بالا. خانم آقا این نیومده بالا، این همین الان هم داره دروغ میگه. معلوم شده که این که میگه من بیلیونرم، این ممکنه 5 میلیون دلار هم پول نداشته باشه. یه روز اگه اومدین ویرجینیا منو استخدام کنین، با ماشین میبرم میچرخونمتون، خونه های ایرانی رو اینجا ببینید. همین رضا ولیعهد عقب افتاده کوفتی، حالا درست این 62 میلیون پولای دزدی مردم آورده اینجا، ولی خونه های ایرانی ها 4 میلیون 5 میلیون 10 میلیون کمترین میشه. همه که مثل ما نیستن فقیر فقرا تو فرفکس زندگی کنن، همه یا وینا هستن یا مکلین هستن یا پوتومک هستن. حالا اینو داشته باشید. این دوست ما برداشته نوشته حتما اینه که اینو نوشته یه دموکرات بوده. میگم آخه خانم شما از عقلت استفاده کن، دموکرات که الان تو وایت هاوس نیست، یاران و دستندرکاران وایت هاوس هستن که حرفای اینو میدن بیرون. بعد برای ایشون نوشتم، من باورم نمیشد وقتی که به اصطلاح ترامپ اومد، گفتم مگر اینکه یه عده ردنه که گردن سرخ کم سواد، برید فیلم این دیشب سی ان ان آقای انتونی یادم میره اسمش، parts unknown، یعنی جاهایی که ناشناخته است، این میره مثلا دیشب دیروز رفته، حالا دیروز خدا میدونه فیلم مال کیه، ولی دیروز سفر ایشون رو به وست ویرجینیا، چون این ویرجینیا دو تا داره، یکیش ویرجینیا غربیه، یکیش ویرجینیای شمالیه. ما تو ویرجینیای شمالی هستیم که نسبتاً آدمای باسواد و اینا دانشگاه‌ها و اینا اینجا هست، چون اونایی که از اروپا میمدن برای تحصیل در آمریکا معمولاً توی ایست بودن، بعداً وست شکوفا شده. اصلا اگه شما نگاه کنید آمریکا با 13 تا ایالتش همشون این دوربرا بودن، بعد هی مثل سرطان رفته گرفته کالیفرنیا اصلا مال مکزیکیان، و هنوز هم که هنوزه خیلی ها اونجا به اصطلاح اسپانیش صحبت میکنن بمانه. بعد بدون این آقا آنتونی برن، خدایا چرا یادمون بیره، از اینا میپرسه خب شمایی که همه کارگر هستید، 5 نسلتون کارگر هست، چجوری به یه نفر که توالتی هم که میشینه روش طلا هست، هواپیمایی هم که سوار میشه طلا هست، تو عمرش یه لاستیک پنچرگیری نکرده، تو عمرش یه روز کار نکرده، صبح زود بلنش سرما بره بیرون، چجوری به یه همچین کسی شما رأی دادین؟ میگه برای که به اونا گفتیم اسکرویو. اسکرویو یعنی وقتی میخوام فوش بدن به یکی بهش میگن اسکرویو. میگه برای که ما از دست اون نماینده های مجلس، از دست افراد دیگه خسته شدیم و به این. و دلیل مهمش این اوباما. اوباما حقیقتا مردم رو فریب داد، یکیش خود من. ما فکر کردیم خب این سیاه هست، حالا بالاخره درد مردم رو میدونه. این وقتی اومد اینجا اولا بهش میگن چیف آف دپورتیشن، یعنی کسی که انقدر دیپورت کرده خارجی ها رو که رکورد داره، رکورد. دوم آنتونی بردین، مرسی، خیلی ممنون. آنتونی بردین که خودش هم وقت نگاه کنی هم آشپز بوده هم چی بوده، هم معتاد بوده و اینا، ولی خب الان شانس آورده 10 سال داره این برنامه رو، الان دیگه سیزن 10ش هست. مرسی سعید عزیز. بله چی داشتم میگفتم؟ اوباما، این اوباما بلایی به سر مردم آورد که مردم گفتن یه کاری کنیم که دیگه سیاه‌پوست و دموکرات و فلان اینا نیان، چون آقا اینا فقط اسمشون دموکراته، چه دموکراتی. و اینم برای که به سفیدا بگه ببین من درست بابام سیاه بوده ولی مادرم سیاه نبوده و من از شما سفید پوسترم، غلام حلقه به گوش اونا بود. یه وقتی ما چشمون باز کردیم که دیدیم آقا دیگه دیر شده، هر غلطی میخواسته انجام داده و هر قولی هم داده بود
عمل نکرد جنگو تموم میکنم، زندان گوانتانامو رو میبندم، هیچ کاری نکرد بمونید. تنها کاری که کرد یه بیمه بود که این بیماری هم به اصطلاح بیماری، خانم جیلاندی سلام میکنم بهتون، خیلی ممنون، ایشون نوشته منیاک. بله منیاک، واقعا آدمای دیوونه و شارلاتانی مثل ترامپ رو منیاک میگن، یعنی اصلا شما نمیتونید قبول کنی که یه نفر مغز داشته باشه و اینقدر دروغ بگه، اینقدر شارلاتان بازی بگه. 3-4 روز پیش تازه دارن صحبت میکنن، میگن این مغزش اینقدر داغونه که نمیفهمه داره دروغ میگه، یعنی از بس دروغ گفته و لحظه‌ای هر چیزی رو میگه نمیفهمه. بعد دارن راجع به این کره شمالی و کره جنوبی میپرسن که آیا کردیت و اعتبار این رو باید بدیم به ترامپ، چون رفته بود بازی یه جایی که یه سری بدبخت کارگر کم سواد و اینا هستن، اونا هم گفتن نوبل، نوبل یعنی جایزه صلح نوبل رو بدیم به این. یکی میگه آقا مثل این میمونه که مثلا طلوع خورشید جایزه‌ش رو بدیم به خروس، چون خروس فکر میکنه از اون خونده، از اون گفته، قوقولی قوقول کرده، چی بود صدایی که میگفتن، و خورشید اگه این قوقولی قوقول نکنه اون نمیاد بیرون. میگه اصلا این ماجراها میرسه کردیت و اعتبارش بین رئیس جمهور کره جنوبی که دیده بابا این پسره دیوانه و خطرناکه، از در مسالمت و دوستی و اینها آمده و هی میاد میره. حالا اگه قراره کردیتی بدید، بدید آقا، جایزه نوبل به اوباما دادید قبل از اینکه اصلا پاش برسته به وایت هاوس، به این دیوانه هم جایزه نوبل بدید، به خانم شیرین عبادی هم جایزه نوبل دادید. این جایزه نوبل ها چه کار کرد؟ تازه نوبلی که اگه اشتباه نکنم بس که خودش هم اون بوده که مبتکر بمب و سازنده بمب و اینا بوده. بمانه میگه که در آلمان خرج همه چیز را میدهند، اجرا و بیمه و اجرا غیر، و از موزیک هر هفته 300 مارک داشتم و بیشتر شهرها بودم و از برلین تا فرانکفورت و اینها. خب دیگه الان قصهشو نخور، به جاش خوش باش که بودی و گشتی و به اصطلاح پول خوبی هم در می آوردی. این از این. بله این ترامپ عرب هاش پش دارن، من برای این دوستم نوشتم شما به من بگو، یعنی به نظرت میاد امکان نداره کسی که ادای آدمای فلج رو در میاره، میاد میگه این اینجوری کرد، اون اینجوری کرد، کسی که به هر کس و ناکسی، به هر دوستی، به هر رفیقی اسمای مختلف گذاشته، ازش بعیده، ازش بر نمیاد که وقتی اینا رفتن بیرون خندیده باشه، به اونا گفته باشه یا به جدی گفته باشه که اینجا رو تمیز کنید که شپش نداشته باشم. ولی مجید خوشنودی که همشهری من هست روی فیسبوک نوشته بود که بابا اینم برای عرب‌ها دیگه الان خیلی در آوردن. عرب‌ها درست ریش و پشم دارن، ولی این لباسشون ابریشم و فلان و اینها هست، اتروت کلانایی که میزنن 1000 دلاری 2000 دلاریه. بعد این بحث همینجور کشته شده بود که یکی دیگه هم سوال کرده بود اینا با این لباسای دراز چجوری توالت میرن، بعد مجید جواب خوبی داده بود، گفته بود که اینا شلوار و شورت و اینا پاشون نیست، میزنن بالا میشینن. من و شما که نصفش رو باید بزنیم پایین، نصفش رو باید بزنیم بالا، شلوار تو باید بکشی پایین، کت تو باید بکشی بالا، کار ما مشکل تره. بماند ببینید تلویزیون مردم چگونه برای شما همه چیزها رو تفسیر میکنه. اون وقت برنامه ها میان تفسیر خبر، اولاق خبر که تفسیر نداره، خبر رو میرسونن مردم نگاه میکنن ببینن چه اتفاقی افتاده، تفسیر خبر. ما اینا رو براتون تفسیر میکنیم، اینجا ماشاءالله از پشگل تا بمب اتم براتون توضیح میدیم. هر چی رو بلد نباشیم به دروغ میگیم، شما نمیفهمید، درست مثل تلویزیونای دیگه برعکس. بله و این دوست ما به جایی که جواب بده نخیر اصلا همچین چیزی از ترامپ بعیده، یه چیزی دیگه میگه. اب نداره، ما دوستان داریم که از این شاخه به اون شاخه به اون شاخه. این آقای پت میهن، حالا همه فکر میکنن چون فامیلیش میهنه این میهن پرست ایرانیه فلان، نه آقا میهن اصلا کلمش ممکنه یه چیز دیگه باشه یا فامیل این در مهاجرت عوض شده باشه. پت میهن مال پنسیلوانیا، چند سالم کوچ هاکی بوده و اینها، از سال 2017 اومده توی مجلس و الان دور سوم مجلس شد. این آقا اگه اشتباه نکنم همون برنامه‌ای که آقای عزیزان اومد اینجا، آقای
هروی اومد اینجا، سینا دبستانی و چند تای دیگه میرفتن و میمدن، مجاهدهایی که با اسمای مختلف میمدن، این آقای پتمیهن هم برای که پولی بگیره میمد و اینها، تا اینکه گندش چند روز پیش بالا اومد. و جالبه هر کسی که این شاه اللهیا یا مجاهدا دست به دامنش میشن شالاتنیه که گندش بالا میاد، یا زنبازه، یا پول داده به این و اون، یا گنگستر جولیانی مافیان و الی آخر. بعد برای آقای گلن ترشیزی میگم خب شما ببینید که کسی با چه عقلی اگه اینقدر سلامت توش باشه میره دست به دامن یه مش آدم فاسد میشه که بیاد حکومت ایران رو بندازه کلیدشو به دست شما. شمایی که همین آمریکایی‌ها رو می‌کشتین، مستشارای آمریکایی رو می‌کشتین، بعد میگه آقا اینا رو بردن دادگاه، در دادگاه ثابت شد که اینا نکشتن. آقا روزنامه‌های خودتون هست، آقای غلام ترشیزی روزنامه‌های مجاهد هست که میگه بزنیم بکشیم، سرمایداری چنین، سرمایداری چنان. حالا اگه تو دادگاه رفتن گفتن ما غلط کردیم، اگر گوهی خوردیم، مست بودم اگر گوهی خوردم، اون بماند. اگه رفتن اونجا گفتن نه خیر آقا، اون سازمانی که 50 سال پیش بود، اون سوسیالیست بود و اون نمیدونم ضد امپریالیست بود، ما نوکر شما هستیم، شما بفرما این کلید زنجیر چی میگن گردن ما بفرمایید. اصلا اینجوری بگو، هی بعدم بهش گفتم آقا میدونی اصلا من و شما با هم دیگه مناظره کردن بی خوده. بعد میگی یعنی شما به دادگاه های آمریکا باور نداری؟ گفتم چرا، خیلی هم باور دارم. اینها اوجی سیمپسون داره یل میچرخه، دو نفر کشته، این آقای انصاری آمده به این رضا تنبل گفته بابا پول اون کسی که محافظت بوده حالا نخور، حقوق اینا رو بده. رضا بردتش دادگاه به این گفته آقا نمیدونم 7 میلیون 30 میلیون 20 میلیون بده کار. خب ماجرای آقای انصاری بذارید راجع به کتابش و اینا براتون بگم. و خیلی تعجب کردم وقتی خانم لیلا میلانی که من سالها به منطقی بودن ایشون باور داشتم، امروز دیدم وقتی که ما این صفحه دوستان شما هم اگر چیزی داشته باشید با 10 دلار میتونید توی صفحه مردم تیوی اون رو آگهی کنید. بعضیا به من میگن هم تو صفحه خودت بذار هم تو صفحه مردم تیوی. میگم بابا جون صفحه خود من مال منه، چیزایی که من میخوام میذارم، ولی صفحه مردم تیوی عمومیه، من اینجا کار میکنم. شما میگی آقا این آگهی رو بذار، میگیم چشم. اون یکی میگه این آگهی رو بذار، میگیم چشم. ایشون حالا میخونم نشونم میدم که چیزی رو به اصطلاح کج و موج یا جابجا نخونم، ولی تعجب کردم. بعد برش نوشتم که خانم لیلای عزیز، من از سال 2001 این آقا رو میشناسم و شما میدونید من در رابطه با باورهای شخصی کاری به کسی ندارم. این باهایی باشه، این سگ رو بپرسته، این گاو رو بپرسته، این خدا رو بپرسته، این الله و اون الهین نمیدونم اونو بپرسته، من کاری ندارم. ولی از این آقا من دروغ تا حالا نشنیدم. ضمن این که از دوستان ایرانی اگر کسی بگه اسم ببر کسی رو که تا حالا دروغ نگفته باشه، میتونم اینایی رو که باهاشون کم در رابطه هستم، سعید از کالیفرنیا، مجید خوشنودی از کالیفرنیا، آقای مجید نوروزی ولالان یادم نیست کجا زندگی کنه، این آقای فرخ سپهرار از همینجا، اینا رو میتونم اسم ببرم، پتیک از کالیفرنیا. خدا میدونه اگه من با اینا رفت آمد کنم شاید آقای پتیک هم مثل آقای مصطفی زاده بگی من باید روزی چند تا دروغ بگم تا اموراتم بگذره. خودتون خدایی بنویسید. آقای فرخ خان شما هیچ وقت دروغ گفتی؟ آقای سعید خان شما هیچ وقت دروغ گفتی؟ سربی خودت کی دروغ گفتی؟ آخرین بار کی بوده؟ همین امروز یه نفر زنگ زد می‌خواستم باهاش صحبت نکنم، گفتم من دارم رانندگی می‌کنم، درصد که اینجا نشسته بودم. دروغ یعنی همین چیزی که هست، انقدر عادت کردیم به دروغ گفتن که نمیفهمیم کی دروغ گفتیم. ولی الان یه لحظه فکر کنیم آخرین دروغی که گفتید کی بود؟ من که میگم که 3 ساعت پیش هم نیست، ساعت 2:30 بود. خب میگه من فقط به خاطر همین مردمی بودن این تلویزیون طرفدارش هستم، چون به کوچکترین حرف بیننده اهمیت میده. خیلی ممنون، متشکرم. اینو آقای اکبری گفته، اکبری
اسم اصلیت که نمیدونم چیه، ولی هر وقت امکان داشتی تونستی، اگه اهل آبجویی یه دوتا آبجو کم بخور، اگه اهل سیگاری یه پاکت سیگار کم بکش، اگه ساندویچ ماندویچ میخوری یه نصف ساندویچ کم بخور. فکر کن من اومدم اونجا، تو هم تو رو دروازی موندی، مجبور شدی منو ببری رستوران، پول رستورانو حمایت کن تلویزیون مردم. یه دوستی گفت آقا دمت گرم، شما بیا اینجا اصلا دو هفته مهمون من. والا آقا نمیخوام دو هفته مهمون تو، شما پول یه شام و نهار و تلویزیون مردم رو حمایت کن تا در این تلویزیون باز باشه. امروز برای دوستانی که از کانادا حمایت کرده بودن کتاباشون رو پست کردم، امیدوارم کتابا به دستشون که میرسه هم به من خبر بدن، هم وقتی میخونن به من نظرشون رو بگن. یادم میاد چند مدت پیش یک کتابی رو آقای سهراب چمنارا چند نسخه به ما داده بود، ما هم دادیم به دوستان، گفتیم که اینو بخونید نظرتون رو بگین. همه هم گفتن اوکی. گذشت بید یه ماه پیشی، دو هفته سه هفته پیش، به یکی گفتم چی شد، نظرت راجع به کتاب چی بود؟ گفت که آقا اینقدر مزخرف نوشته بود، اینقدر جمله نگاریش بد بود که من گذاشتم کنار. گفتم خب خانم همین شما باید به من بگی، تا من با آقای سهراب چمنارا بگم یک کسی که از بچگی اینجا بوده انگلیسیش خوبه، گفته این انگلیسی نوشتنش اینا خوب نیست و مزخرف نوشته. بعد وقتی شما میگی مزخرف نوشته، مثلا ایشون وقتی میگه 2020 2020 قرار ایران انقلاب بشه و قانون اساس چی بشه، بگو آقا طبق این دلیل نمیشه، ولی نگو مزخرف میگه. اینجوری مزخرف بگیم زود جنرالایز میکنیم، عمومیت میدیم و طرف میذاریم کنار. و یا علی مدد ول میگه که ویرجینیا از بلک بیر کاونتی، اینجایی که ما هستیم معروف به داشتن خرس های سیاه و خود من چند بار دیدم خرس ها رو وقتی شننده ها میرم، و یه بارم یکی از این بچه خرس ها کنار جاده ماشین زده بود بهش مرده بود، چون آهو تا دلت بخواد میبینی که آدم هم واقعا دلش چیز میشه، دلش میسوزه برای اینا. بگذاریم، ولی اینجا میگه که این منطقه بلک بیر هست و به همین خاطر میگن آشغالاتون رو به اصطلاح نگذاریم بیرون. ما آشغالامون تو گاراژه، صبح تا صبحی که میخوام ببرن هفته دو بار سه شنبه و جمعه میاریم میذاریم بیرون، ولی اونجاهایی که بعد این خونهایی که شلوغ و اینا این خرسا رفتن، اونجاهایی که یکم زمیناشون بزرگ و اینا، خرسا میان دنبال خوراک و باهوش هستن، همونجوری که میدونه بره عسل زنبورا رو کش بره، میاد ماشین تو پارک کردی بری کونه وردی، وقتی برمیگردی میبینی چیپس و اینات خورده برده، میاد تو آشغالا هم میدونه که این سطلای آشغال بالاخره باقی مونده خوراک اضافی خوراک اونجاست و اونا رو هم برمی‌داره چی میکنه. اینا میگن سطل آشغالاتون و اینا رو هم سکیور کنید، یه جایی که نگه دارید. ولی من میگم که خب اگه اینا رو خیلی سکیور کنی، اینا گرسنه باشن، بعدش ممکنه حمله کنن به خونه، تازه اگه خوراک براش بذاری بیرون اقلا میاد خوراکه رو میخوره و میره. میگه آخرین دروغ من همین الان هست که میگم سر کار هستم ولی دارم مردم تیوی نگاه میکنم. آفرین به این آقای سم راستگو. نگویم نمیدونم. آها میگه که سعی میکنم زیاد بهتان و دروغ نگویم. اینو فرخ می‌نویسه. بعد ببینیم حالا دیگران هم اگه خواستن بگن آخرین دروغشون کی بوده و روزی چند تا دروغ میگن. آقای مصطفی زاده آفرین به این واقعا شهامت راستگویش. اینا گفت من اگه چند تا در روز دروغ نگم اصلا اموراتم نمیگذره، زندگیم شب نمیشه و نمیدونم چه باید بکنم. و اما میگه که این آقای پتیک 5:22 صبح بیدار شده، میگه هنوز هوا تاریکه. میگه 13 سال پیش برای کار ساختمان ساعت 3:30 صبح سان فرانسیسکو میرفتم، حدود 30 تا 50 دقیقه بعد هوا روشن میشد. با توجه به تغییر ساعت در آن سال به طریق حال چگونه ممکن است؟ همسرم هم الان متوجه شد و گفت آیا تغییری پیدا شده یا ما اشتباه میکنیم؟ میدانم باید از پروفسور رضا میپرسیدم، ولی شما هم پروفسور ما هستید. پتیک اینو نوشته. براش نوشتم که پتیک جان، همه میدونیم که توی تابستون روزها طولانی تر، ساعات شب کمتر، شاید اون موقعی که میرفتی سان فرانسیسکو روز بوده و اینا، چون من خودم یادم چند سال پیش 4-5 از اینجا حرکت میکردم میرفتم وودبریج، هوا روشن میشد، شب ساعت 10 بعضی وقتا هنوز هوا روشن بود، مخصوصا موقعی که ساعت آوردن جلو و
این براش به شوخی نوشتم که میدونی که کره زمین دور محور خودش همون اکسس اف ایول بود، یعنی محور شیاطین. آقای جورج بوش میگفت اینا میگن که یه محور کجکی هست، کره زمین دور خودش میچرخه، حالا یادم نیست دیگه اونای دیگه هم دور اون میچرخن و فلان، از بس فلسفه‌های غلط قبلا گفته بودن دیگه آدم یادش میره. ولی بهش گفتم که چون بابای پتیک کامیون داشته، راننده کامیون بوده و اونایی که تو کار کامیون و ماشینای سنگین بودن میدونن، تو ایران یه چیزی بود به غلط بهش میگفتن سندلبورد، میگفتن این ماشینه سندلبوردش شکسته، سندلبوردش بریده. ما گفتیم خدایا این چیه؟ بعد پدر من به من نشون داد، گفت این ماشینه میبینی که داره صاف میاد ولی به نظر میاد داره میاد میزنه به ما؟ گفتم آره. گفت این سندلبوردش بریده. گفتم سندلبورد چیه؟ گفت این پیچی که فنراشو چیز میکنه. وقتی اومدیم آمریکا دیدیم بابا این سنتر بولت هست، بولت یعنی پیچ و سنتر یعنی مرکز، مرکز این فنرهای شمش که اینجا بهش لیف میگن، فنرهای شمش رو با یک پیچ بزرگی میبستن که اینا همه با هم باشن. از بس جاده‌های ایران ماشاءالله خوب بود در دوره شاه، چون نمیشه بگیم بد بود که، از بس جاده‌ها خوب بود، این بیچاره ها تو این دست اندازا میافتادن و اینها، این میبرید و وقتی میبرید یکی از علائمش این بود شما اگر رانندگی بود میکردی و هر جوری میخواستی سعی کنی یه طرف آینه بیرون بیشتر نمیدید، یعنی یه طرف آینه خود ماشین رو میدید، کج شده بود ماشین و همیشه این ماشین یکم کج میمد، لاستیکات هم به اصطلاح نامیزون سایده میشد. میگو ناکرده گناه در این جهان کیست بگو، آن کس که گناه نکرد چون زیست بگو. خیام اینو گفته. بله خیلی ممنون. اینا رو ما برای خودمون میاریم که هر وقت دروغ میگیم توجیهش هم همراهش باشه. بله. و اما سوم می دکتر ایران بومی جلسه داره، عکس رو هم در پیامش نشون دادیم. یادتونه من اون روز اومدم گفتم که روز پنجشنبه که به جای چهارشنبه برنامه گذاشتم، گفتم چهارشنبه در واشنگتن بودم و آقای کابوسی با من تماس گرفت و گفت اون در دفتر حفاظت بوده، تیراندازی شده و اینجور و اونجور. بعد من چون کار میکردم نمیتونستم صحبت کنم، براش دوتا علامت فرستادم که یعنی خبر رو گرفتم و حالا گفتیم لابد بیشتر مشروب برام میفرسته. آقای کابوسی هم یکم بهش برخورد بود که آقا شما عجب خبرنگاری هستی، من خبر به این مهمی بهت میدم، جوابش اینه. گفتم اولا شما اشتباه میکنی، من خبرنگار نیستم، اگه من خبرنگار بودم فوری میرفتم اونجا. این یک. دوم، اینجا تو این حالت به خصوص به نظر میرسه شما خبرنگار هست، یعنی خبر اتفاق افتاده شما دیدی حالا داری به ما پخشش میکنی، شما درست نگفتی، شما درست اعلام نکردی که چی شد و اینا. حالا روزنامه ایرانیان که به همت آقای تقی مختار و همسر شوره عاصمی چاپ میشه نوشته که اصلا تیراندازی نشده. اگه تیراندازی نشده من نمیدونم پس چرا یه آقایی رو رفتن گرفتن و اون اسلحه داشته، شاید اومده داد بیداد کرده اسلحه دستش بوده، بعد که رفته با مشخصات و اینها رفتن گرفتنش. ولی اگه کسی از، یعنی اگر شماها از ماجرای این تیراندازی در دفتر حفاظت خبر دارید به من بگید تا یا پیام بذارید تا براتون پخش کنم. این هم از این ماجرا. و اجازه بدید چون گفتم امروز دهم اردیبهشته و فردا 11 اردیبهشت روز کارگر هست، جبهه ملی ایران هم زحمت کشیده. واقعا اگه من و شما این جبهه ملی ایران، اگه این مجاهدین، اگه این سازمان مشروط خواهان اینا رو نداشتیم چی کار میکردیم؟ من یکی که فکر کنم شبا باید با پای برهنه میخوابیدم. یعنی اصلا اینا شدن یه عضوی از زندگی ما، اینا نباشن چقدر خوب میشه. جبهه ملی ایران گفته که 11 اردیبهشت روز جهانی کارگر را به کارگران شرافتمند ایران تبریک میگوییم. فقط هم به کارگرای شرافتمند، به کارگرای معمولی و بیچاره نه، به کارگرای دنیا هم نه، فقط به کارگرای ایران. خیلی ممنون جبهه ملی، زحمت کشیدید. این رو هم هیئت رهبری و هیئت اجراییه جبهه ملی ایران با هم این مقاله رو نوشتن. هیئت رهبری کی هستن؟ اسمشون چیه؟ خبر دارید؟ یکیتون برید توی صفحه جبهه ملی ایران آقای بیژن مهر
شما برای من بنویس این هیئت رهبری کیه، چرا اسمشو نمینویسه. و هیئت اجراییه، یادمه یه دفعه رفتیم از این برنامه‌ای که این اسماعیل نوریزاده نوری علای عقب افتاده و دوستان میذاشتن و هی چپ و راست کمیته درست کردن، هی شعر گفتن و چلو کباب خوردن و عرق خوردن، بعدم گفتن حالا باید کمیته ها رو درست کنیم. آقا کمیته جلب جوانان سال آینده، سال بعدش گفتم شما یه دونه جوان تونستید جلب کنید، چرا آخه خودتون مسخره میکنید؟ چرا به خودتون دروغ میگید؟ بماند جبهه ملی ایران دوستان 11 اردیبهشت روز جهانی کارگر را به کارگران شرافتمند ایران تبریک میگوید. اگه شما کارگر هستید من بهتون تبریک میگم، اگرم شرافتمند نیستید هیچی. خیلی خوشحالم که آقای سیروس شرفشاهی اینجا هستن، ایشون یکی از روزنامه نگاران، خبرنگاران و کسایی که دستن در کار نشر و چاپ به اصطلاح نشریه و اینها بود و من همین افتخار داشتم یک یا دو بار با ایشون صحبت کردم. خوشحال میشم آقای شرفشاهی اگه یه وقت چیزی به نظرتون میرسه که جالبه و میخواین بیننده های تلویزیون مردم بدونن، یا روی همین فیسبوک به من به صورت پیام خصوصی بفرستید یا پیام بذارید، پیام شما رو با صدای خودتون پخش میکنم. 202 اجازه بدید الان بهتون نشون بدم، افکت 5، 202-695-2573. این خیلی سریع یا پیام بذارید یا تکست بفرستید یا به اصطلاح زودتر از فیسبوک و اینها میبینم یا میگیرمش. خیلی ممنون. و ما همین دوستان و بینندهایی که داریم اینا ثروت ما هستن و واقعا این ثروت هم چیه؟ حالا شما نگاه کن، مثلا گیرم که این رهبرای سعودی و کشورهای دیگه پول دارن، این پولاشون رو کجا نگه میدارن؟ اولا تو بانکای خودشون که نگه نمیدارن، تو کدوم بانکا نگه میدارن؟ یکم فکر کنید. بله درست گفتید، بانکای آمریکا و سوئیس و اینا. یعنی این احمقا یه مشت کاغذ دارن که آقا بفرمایید شما پولدارترین هستیم اونجا. خب شما بعد به خاطر این پولدار بودنشون هم همیشه تو زندان زندگی میکنن، همیشه باید مواظب باشن پسر عموشون نکشتش، برادرشون نکشتش، زنشون سم بهشون نده، خوراکی که میخورن مسموم نباشه. یعنی شما حاضرید پول داشته باشید ولی اینجوری زندگی کنی؟ من چقدر خوشحالم که پول ندارم، ولی خوشحالم که شما دوستان رو دارم. و اما کتاب آقای انصاری ناگفته‌های تاریخ معاصر، و هم صفحه خود ایشون رو بهتون نشون میدم، هم یک مقاله اونجا هست، بازخوانی یک اقدام انقلابی. و خانم لیلا میلانی عزیز شما اون مقاله رو بخون، روزنامه یا نمیدونم این روزان دیگه روزنامه که میگی رو اینترنت مثلا، یا تسنیم یا نسیم، یا اشتباه نکنم مال پاسداران، مصاحبه ایشون رو برداشتن چاپ کردن و تو اون راجع به شریعت مداری گفتن. یعنی خودشون دارن میگن که شریعت مداری آدم خوبی بوده، میخواسته شاه رو نگه داره، میخواسته. وقت شما اینجوری درباره آقای انصاری صحبت میکنید فقط به این دلیل که ایشون مذهبیه، اول این کلمه مذهب یعنی چی؟ یعنی راه و روشی که شما انتخاب میکنید برای زندگی. حالا از مذهب شما میرسید به دین، شما فکر میکنی من مثل این میمونه که من مثلا میخوام برم از اینجا به آتلانتیک سیتی، نقشه آتلانتیک سیتی رو میگیرم، اون نقشه رو که میگیری دستون اون دینه که ما دین و مذهب و عقیده و اینا رو هم قاطی میکنیم، اصلا برامون تعریف نکردن. این آقای آریانپور خیلی قشنگ میگه، میگه آقا ما حتی تو سربازی، تو حالا یا خدمت وظیفه بوده که اینم غلطه، اصلا نداریم که یه چیزی هم خدمت باشه هم وظیفه باشه. شما خدمت که میکنی پول نمیگیری، وظیفه در قبال پول میگیری، همه چی ما غلط بوده. بمانه ایشون میگه آقا درس وطن پرستی رو به ما ندادن. کجا شما وقتی رفتی آموزش دیدی به جز این که اذیتت کنن؟ 3 ماه این پوتین پات هرچی بیشتر تاول میزد اینا خوشحالتر بود. بعدم تنبیه بکن گود پر کن فلان، یه استوار یه گروبان بی سوادی رو میذاشتن بالای سر اینی که لیسانس، بالای سر اونی که دکتره، اونم عقده مدرسه نرفتنش سر اینا در میاد. ولی تیمسار آریانپور میگه آقا من که تیمسار مملکت بودم ندارم یه روز سراغ که به ما سر یه کلاسی درس وطن پرستی داده باشن، توضیح داده باشن وطن چیه، میهن چیه، وطن پرست کیه، ندادن. حالا بماند، اینم یه وقت دیگه
خبرگزاری تسنیم. خیلی ممنون. بله دوستان عزیز، من این نامه ای رو، یعنی نامه نیست، این نوشته ای رو که برای کتاب آقای انصاری تهیه کردیم میخونم. از یکی دو تا از دوستانم خواهش کردم که اینو به صورت وایس اوور، شما وقتی یه تبلیغ میخوای درست کنی، عکس کتابه رو نشون میدی، عکس اون ماجرایی که دربارش صحبت میکنه، یا احتمالا یکی دو صفحه از اون رو نشون میدی، ولی یه نفر چون تلویزیون هست، صدا هست و تصویر و اینها صحبت میکنه. ایشون اینجوری میخواد باشه: به نام خداوند بخشنده مهربان، به نام خدایی که یکی هست و هرچه هست از اوست و بازگشت همه ما به سوی اوست، حضرت عیسی میفرماید حقیقت را پیدا کنید و حقیقت شما را آزاد میکند. برای آینده بهتر باید گذشته خود را بهتر بشناسیم، به خصوص اگر هدف گروهی برگرداندن گذشته به آینده باشه. به لطف و بزرگی حضرت حق و به شکر او به اطلاع تمام علاقمندان به تاریخ معاصر ایران میرساند که کتاب سوم احمد علی مسعود انصاری به نام ناگفته‌هایی از تاریخ معاصر که مکملی بر کتاب‌های من و خاندان پهلوی و من و رضا می باشد که شامل مصاحبه ها، مقالات و جوابیه های احمد علی مسعود انصاری است، توسط شرکت آمازون منتشر شد. حالا می فهمیم چرا شرکت کتاب رفت بیرون. آمازون اومده زده همه رو بیچاره کرده. بله، چون مثلا شما با شرکت کتاب میخواست کتاب چاپ کنی، بهت میگه اینقدر باید پول بدی، اینقدر پول کتاب خون نمیشه، اینقدر هزارتا باید چاپ کنی تا ارزون بشه. شرکت آمازون گویا این چیزها رو نداره. و اون دفعه با بابک صحبت میکردم، میگه که به اصطلاح کی باید میداد؟ نمیدونم والا، خانم سهیلا سمر بخش. این به مسئله دادن و ندادن که میرسه خیلی خصوصیه، ولی منظورتون از یاد دادن اگه هست، همیشه مسئولین مملکت مسئول هستن که آموزش و پرورش مردم رو به اصطلاح به عهده داشته باشن. یعنی شما وقتی میری تو ارتش، باید تو ارتش یه فصلی، بخشی باشه که به شما وطن چیست، وطن پرست کیست، بهتون اینا رو یاد بدن، نه هی اونجا وایسی عربده بکشی جاوید شاه. بنده تو دو تا لشکر و دو تا تیپ خدمت کردم، هر جا میرفتیم یه سرود مخصوص خودشون رو باید یاد میگرفتیم و این سرودا همش تو شاه بود. شاه یعنی من و شما که 30 میلیون جمعیت ایران بودیم بی خیال. بله، کی باید میداد؟ همون درست، کی باید یاد میداد؟ اینم سوال خوبیه. حتی دزدان و اختلاسگران ایران هم پولهایشان میاد در کانادا و کشورهای دیگه. بسیار درست گفتی، ممنونم. برگردیم به این کتاب. میگه که در این کتاب از مصاحبه‌ها، مقالات، جوابیه‌ها مطالعه بفرمایید. به شرح زیر است: چرا شاه از ایران رفت؟ تلاش‌های هاشمی رفسنجانی برای عادی‌سازی روابط با آمریکا. 3. سقوط شاه از نگاه نزدیکان فرح پهلوی. 4. فرح با فساد اقتصادی مخالف بود. 5. سقوط سلطنت تقدیر الهی بود. 6. آیت الله شریعت مداری، شاه و احمد علی مسعود انصاری. 7. نقش فرح و یاران در انقلاب ایران. 8. پیدا و پنهان رضا پهلوی. 9. این چقدر مرتب شدم، ماشاءالله به این سربی مرتب چشم نخوری ایشالله. بله، موقع آگهی ها. و 10. پاسخ به اظهارات فرح پهلوی. 11. پاسخ به شعبان جعفری. 12. پاسخ به پرویز ثابتی. علاقمندان می توانند این کتاب را از شرکت آمازون خریداری فرمایند. برای کسب اطلاعات بیشتر به توضیحات و لینک زیر این ویدیو توجه فرمایید، چون این رو داریم برای ویدیو آماده می کنیم و من الان بهتون نشون میدم. شما اگر رو صفحه مردم تیوی باشین یا روی فیسبوک صفحه شخصی آقای احمد علی مسعود انصاری رو که اینجا من بهتون نشون میدم پیدا کنید، ببینید اینجا نوشته یک لحظه 4 به 3 و اینجا صفحه ایشون هست، کامرای 2 و الان میبرم تون سراغ آگهی ها که یکی هست و هیچ نیست جزو. عکسای خودشونو، خواهرشونو،
به اصطلاح برادرشون و پسرشون و دخترشون و همسرشون هم اینجا میبینید و این صفحه آقای انصاریه. این مقاله یکیش اینه، بازخوانی یک اقدام انقلابی بخش سه و پایانی گفتگوی اختصاصی تسنیم با رابط شریعت مداری و دربار. اینایی که هی میگین شاه میخواست آخوندا، شاه آقای احمدعلی مسعود انصاری رو به عنوان رابط با شریعت مداری انتخاب کرده بود، ایشون رفته بود صحبت کرده بود و شاه به غیر از اون آخوندهایی که تو دربار داشت و فرع پهلوی، یه جای دیگه هم زیرابی با آخوندها در تماس بود. حالا آقای احمدعلی مسعود انصاری میاد اینجا، این کتابشون هست که در آمازون هست و در آمازون شما وقتی میری متاسفانه نمیذاره شما اسم کتاب رو با فارسی بنویسی و مجبوری که با انگلیسی بنویسی. ایشون همین ناگفته‌هایی از تاریخ معاصر رو برداشته فنگلیش نوشته، نوشته ناگفته‌هایی از تاریخ معاصر، به انگلیسی میشه An Insider View of Contemporary Iranian History Persian Edition، یعنی این به فارسی نوشته شده. و جالب اینه که امروز هم این کتاب 20 دلاره ولی امروز توی سل هست برای 16.63 دلار، و اگه پرایم هم باشید به اصطلاح آهان ایشون میگه تمام مسئولین یا بهایی بودن یا ملسون پادشاه تنهای تنها بود یا فراماسون پادشاه تنهای تنها بود و ضد ایران و ایرانی. بعدم ایشون باز میگه منظورم اون دو گروه هست که ضد ایران و ایرانی بودن. خب خیلی خوشحالم که آقای ترشیزی هم آمد اینجا. من اول برنامه راجع به آقای غلام ترشیزی و اینکه ما هر جوری با آقای ترشیزی صحبت میکنیم ایشون انقدر مهارت داره از یه ژیمناستیک بهتر، مثل گربه ابوالفضل میگفتن، چی میگفتن، هر جوری میندازیش بلده با پا بیاد روی زمین. میگم آقای ترشیزی، این آقای پاتریک میهن یکی از اوناییه که همین جلسات ما رو مجاهدین میگه با مجاهدین بوده، میگم آخه مجاهدین 999 تا گروه با اسمای مختلف درست کردن برای همین که اگر امروز رفتن با انجمن چی سازمان انجمنهای 40 ایالت آمریکا، قیافاشون نگاه کنید، عکساشون نگاه کنید، همه مجاهدن. آقا خر همون خره، پالونش عوض شده، اسمش عوض کردید و یکی یکی گند اینا داره در میاد، از اون شهردار ساندیاگو گرفته تا این جولیانی تا اون نوت گینگریچ تا این یکی میهن، یکیشون یه آدم درست توش نیست. خب برای که شما رفتید یه جایی که 500 نفر آدم نادرست هست دارید انتخاب میکنید و تازه توی این نادرستان نادرستترینش میاد با شما و اونی که سرش به تنش میارزه که به شما محل نمیذاره. که اینم بذارید من عکس این کتاب آقای انصاری رو به شما نشون بدم، حالا بعد نشون میدیم اصلا اگه بشه یه مصاحبه با ایشون میکنیم. اتفاقا امروز با آقای انصاری صحبت میکردم، گفتم اگه بشه در رابطه با این کتاب و اون ماجرای نوروزی دوست ما در رابطه با کتاب مادر فرح صحبت کرد و من بهت گفتم یادم میاد که این کتاب قلابی هست. آقای انصاری هم میگه مادر فرح هیچ وقت کتاب ننوشته، این کتاب قلابیه، از این موزی بازی های آخونداز. و گفتم بیان یه صحبتی کنید و اینا، گفت من میام ولی من حقیقتش خجالت میکشم به مردم بگم حمایت کنید، کسی هست حمایت کنه؟ گفتم ما میگیم، تا حالا هر وقت گفتیم پتیک عزیز حمایت کرده ولی این بار امیدوارم دیگر دوستان حمایت کنن. یه برنامه زنده، دو برنامه زنده، سه برنامه زنده و اینجا مثل تلویزیونای دیگه نیست بگی خونتو بذار گرو اون پولو بیار تو ما یه برنامه پخش کنیم. با 50 دلار 100 دلار میشه سر و تش رو هم آورد. ولی بذارید من توی این فاصله اولا تشکری داشته باشم از پلیر 6، این دوست خوبمون آقای بیژن جعفری که بهتون گفتم برای خرید و فروش و معاوضه اتومبیل اینها در خدمت شما هستن. اسم بیزینسشون یا محل کسب و کارشون هست والنتاین موتور و شماره تلفنشون هم اینجا نوشتیم 301 735 75 53 تماس بگیرین. چه خود آقای بیژن
جعفری اونجا باشه، چه اون دوستمون الکس باشه، چه آقای بابک باشه، با کمال میل کمک میکنن، راهنمایی میکنن و اگرم از اونها به اصطلاح خرید کنید که خیلی مطمئن تر، احتمالاً ماجرای سند قلابی، ماشین بعد بهتون نمیندازن. میدونید این ماجرای انداختن از اینجا میاد، بهتون ماشینی میفروشن که اینه اسمشون، اینا رو بذار من نگه دارم یه لحظه بیاد عقبتر، والنتاین موتور، ولی شما همون تلفنی که داشته باشید کافیه، اینه والنتاین موتور، شمارهشون هست 301-735-7553. بذارید از اینجا من شما رو ببرم به اندیشکده که پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک و این آقای امیر حسین لادن تا حالا چند دفعه با ما بودن ولی هفته گذشته به خاطر کاری که داشتن و یه برنامه رو باید تموم میکردن گفتن نمیتونن. امیدوارم این جمعه ساعت 3 بعد از ظهر ما باشن. اگه سوالی دارید یا نظری دارید حتما بپرسید، با ایشون در میون میذاریم. اگه نه من از ایشون خواهش میکنم کتابشون که هست، بذارید تصویر کتابشون هم یه جایی دارم بهتون نشون میدم، یا کتابشون مثلا رو میز منه، چون میگم من بعد از وقتا از تنبلی یه کتابی رو صفحهاشو جلو میزنم بعدن برمیگردم میخونم، بعد ببینم این کتابو من اگر روز اول مثل آدمیزاد یه بار خونده بودم خیلی زودتر تموم میشد. این کتاب هست، اجازه بدید بهتون نشون میدم دوستان، این کتابه خدا سالاری و درماندگی، مبارزه برای عدالت، آزادی و مردم سالاری، امیر حسین لادن. اگر توی آمریکا هستید، اگه این کتاب رو به من تماس بگیرید، از ما خریداری کنید و حمایت کنید خب بهتر، اگه نه همین کتابم هم روی آمازون هست یا با خود آقای امیر حسین لادن و دوستانشون در اندیشکده که الان اینجا آدرسش هم میبینید اندیشکده.net تماس بگیرید و بخرید، بخونید. کتاب خوندن بهترین راه یاد گرفتن تلویزیون و رادیو برای تفریح. بارها گفتم تلویزیون برای موقع هست که ما دیگه هیچ کاری دیگه انجام نمیدی. خیلی خوشحالم آقای فرامرز دادرس هم اینجا هستم، بهشون سلام میکنم. آقای دادرس، یه دوستی از سوئد تماس گرفته بود، گفته بود من نمیدونم این آقای دادرس با این تیمور لنگ که مصاحبه میکنه نمیفهمه ارزش کار خودشو داره میاره پایین. گفتم خب حتما یه حساب کتابی هست، حتما یه کسی یه پولی به اون تلویزیون میده، آقای دادرس هم اونجا میتونه حرفش رو بزنه، شما حالا کاری به اون مجری معتاد نداشته باش، صحبتای آقای دادرس رو گوش کن و به اصطلاح یاد که نه، منظورم یاد دادن نیم، منظورم اینه که ایشون خودش یه تاریخ زنده هست، هم از سیستم پادشاهی، هم الان امورای به اصطلاح اوضاع و احوال مجاهدین، رضا پهلوی و دیگران. بازم خوشحالم که دوستانی مثل شما بیننده برنامه هستن. و اما بریم سراغ این عکسی که اول برنامه پشت سر من بود. این محل دوستان، این عکس، عکس حقیقیه اون محلی هست که این دوستان ما در رود آیلند، در به اصطلاح نیوپورت، جای بسیار زیبا، جای توریستی میخوان واگذار کنند. و برای اینکه به اصطلاح با تماس بگیرید، من شماره تلفن اینهاشون نشون میدم، لطف کنید با خودشون تماس بگیرید. هی به من نگید آقا اینا درآمدشون چنه، اینا چند تا مشتری دارن، من اونجا نیستم. من فقط یه بار گفتم اگر این چیزی که الان امکانش هست اینجا بود، من نمیدونم این عکس عروسی اینا چرا اونجا. آها این میبینید، این پشت اون عکسی که من بهتون نشون دادم یه اتاقی هست که این اتاق برای مهمونی هایی که خصوصی جشن تولد اینها این هست و تابلوهای قشنگ و اینها هم داخلش هست. و بذارید حالا گفت صحبت کم کن و بر مبلغ افزای. و کسی که میخواد بره اینجا باید کسی باشه که دوست داشته باشه با آدما صحبت کنه. اگر یک آدم بد اخلاق و اونقی هستید، به قول ما ایرانی ها بهتون میگن یوبس، اینجا فایده نداره. اینجا برای کسی خوبه که وقتی که جوونا میان، مردم میان، باهاشون صحبت کنن، خوشو بش کنن. البته نه دیگه صحبت کنید که مزاحمشون بشین، اون اومده با دوستش اونجا، بعد شما هی بایسی براش داستان ایرانو بگی و ما بهترینیم و ما بیشتریم و اینا، نه. یه چیزی که با روز و با
شرایط و حال اونا باشه. بله اینجا شما میتونید ماجرای قلیون کشیدن و اینها رو به اصطلاح داشته باشید، ضمن اینکه پتانسیال یا پتانسیال این که شما اونجا رو تبدیل کنید به یه رستوران ایرانی که اتفاقا نیست. کسایی که اونجا زندگی میکنن یک ساعت نیم بار راندی کنن برن بوستون و جاهای دیگه برای چیزای ایرانی. بذارید من این صفحه فیسبوک اینها رو بهتون نشون بدم، جینیز هوکا لاونج، که این صفحه فیسبوک کامل شماره تلفن، آدرس، تماس، همه چیز رو داره و میتونید با خود این دوستان تماس بگیرید. اجازه بدید من این صفحه رو بهتون نشون بدم. باز اینو اینجوری 4x3 که اندازه صفحه کامپیوترهای شما، تلویزیونهای شما باشه و میبینید این همون اتاقیه که اول برنامه عکسش پشت سر من بود. بذارید بهتون نشون بدم، ببینم همینه. بله میبینید ثبت با سند میگفتن یا کپی با اصل برابر است. ببینید اینه. حالا اینجا کامرای دو، بله اینجا نشون میده خیلی دکوریشن یا دکوراسیون سنتی، همون تخت و اینجا متکا یا مخطا میگفتن، چی میگفتن به اینا من یادم رفته. بله اینم علامتش یادتون باشه، جینیز همین قولی که داره از قلیون میاد بیرون به جای اون چراغ جادو. ولی اینجا سمت راست میاین آدرسشو نوشته. از من نپرسید آقا کجاست، تا شهری که من هستم چند ساعت راهه. آقا خانم این روزا این آدرس رو بزن، مینویس نقشه رو بهت نشون میده، بعد بزن دایرکشن به شما میگه از منزل شما تا اونجا چقدره. الان من اینجا اگه بزنم دایرکشن میزنم از فیرفاکس ویرجینیا، فکر کنم تا اونجا مینویسه 8 ساعت. حالا اگه تون میرید و همیشه پلیس بهتون تیکت میده، میتونید شما 10 ساعته برین. چجوری؟ 6 ساعت سری میرین، 2 ساعت پلیس وقتی میگیرتون بعد اعصابتون خراب میشه، میشه 10 ساعت. یا مثل آدمیزاد رانندگی کنی 8 ساعته برسین اونجا. شماره تلفن محل کار و کسبشون هست 401 619 3770. به این وسیله اینجا میتونید براشون پیام بذارید، اینجا میتونید وبسایتشون رو ببینید. اجازه بدید من شماره تلفن دستیشونم، چون ایشون اون دفعه با مصاحبه‌ای که باشون داشتم شماره دستی رو اعلام کردن و گفتن هیچ مسئله نیست، دوستان هم میتونن با شماره تلفن دستیمون تماس بگیرن. من الان به شما بگم، خانم فریده شبیری شماره شون هست کانتکت. اجازه بدید که اینجا بله ببخشید من گفتم فریده، خانم فری شبیری. بله شماره تلفنشون هست 203 545 3166، 203-545-3166. تماس بگیرید و امیدوارم که با هم معامله کنید و هر دو خوش و خرم و شاد باشین. اینم از این. اجازه بدید من یه بار دیگه این کپچر رو کوچیک‌تر کنم که شما این اسم و این عکس رو اینجا داشته باشید که بهتر بتونید پیدا کنید. این بالا نگاه کنید، جنیز، همون مثل جن خودمون، جنیز هوکا لاونج. وقتی اینو تایپ کردین این عکس باید باشه. این عکس هم اینجوریه دیگه، بذارید ببینید آمد. بله این عکس بزرگیش هم بهتون نشون میدم و بریم سراغ برنامه. ممنونم که توجه داشتید. جنیز هوکا لاونج و بله اینا اگر این پایین شماره تلفن و اینا رو بنویسن یه جورایی مثل صفحه ما که کلک زدیم فیسبوک ما رو نگاه کنید. بذارید من اینجا مثلا براتون مردم تیوی رو بیارم، شما ببینید وقتی میان مردم تیوی همین عکس رو که میبینید مثلا ماشاءالله ما نابغه هستیم. ما اگه یه مدت دیگه مونده بودیم میشدیم شاه تو ایران، نابغه، بعدم مثل شاه گند میزدیم و میدادیم آخونده و میرفتیم. ببینید اینجا select area نگاه کنید، این صفحه ما وقتی شما میاید اینجا همین رو عکس مردم تیوی کلی به شما چیز میگه، میگه تلویزیون مردم به فارسی، به انگلیسی میگه مردم تیوی، شماره تلفن رو نشون میده، ایمیل رو نشون میده. تازه حالا یادم افتاد این زیر وبسایتمونم قاچاقی بدون بلیط بیارم داخل، استفاده کنید.
خیلی ممنون. سعید از کالیفرنیا آمد به داد من رسید و حالا همون جوری که اون دوستمون میگه، من این تلویزیون رو دوست دارم چون مردمیه و هیچ گفت و شنودی از طرف بیننده ها به اصطلاح بی جواب نمیذاره. خب منم باید از شما تشکر کنم. این تلویزیون همین مردمیش اینه که من هر وقت سوالی کردم تو همین تلویزیون طرف جواب داده. الان پرسیدم این چیه، میگه مترادف مخده، بالش، پشتی، تکیگاه، متکا، ناز بالش. چقدر خوبه این کلمه ناز بالش، که هم بالش زیر سرت باشه هم نازتو بکشن. خیلی ممنون سعید جان، امیدواریم که شما هم نازتو بکشن. بله، این دکتر کاخ سفید هر کسی رو این ترامپ میاره، ترامپی که قول داده بود من بهترین ها رو انتخاب میکنم، هنوز یک سال و سه ماه هم گذشته، 15 ماه، این نشد نتونسته کابینش رو تکمیل کنه. کابینه ای هم که آورده این یکی میاد این یکی میره. جوک ساخته بودن، طرف اومده بود اونجا باهاش مصاحبه کنه، گفته بود تو کی هستی؟ وزیری هستی که داری میای یا وزیری هستی که داری میری؟ خانم کارتون پریشب بود، برنامه بود اینجا بهش میگن که وایت هاوس کورسپاندنت پارتی، اینایی که اونجا میرن یا حدود 500-600 نفر. خود ما هم قرار بود بگیریم، وقتی ترامپ اومد گفتم من اصلا نمیخوام برم تو این وایت هاوس. مارچ تا مارچ میتونی اپلای کنی به عنوان وایت هاوس کورسپاندنت. حالا دیگه نمیدونم چند تا اون روز را میدم تا یه اتاق خیلی کوچیکیه که اصلا اینجوری تو سر به کال هم دیگه وای میسن و اینا یه پارتی میذارن. تو اون پارتی تا اینجا که رسم بوده، تا حالا که ما پرزیدنتای داشتیم که آدم بودن، هم تحمل جوک شنیدن داشتن، هم جوک به دیگران میگفتن، میومدن شرکت میکردن. این شارلاتان تا حالا دو بار که باید میومده نیومده. پارسال که سال اول بود از ترسش، امسال هم از کثافتکاری های دیگه ای که کرده نیومده. و وقتی که این نمیاد، حقیقتا اونا هم خب یه طرفه میرن به قاضی و جوکایی که میگن. این خانمه که اومد، جوکایی که گفت، خانم میشل وولف، یه مقداری چیز بود به اصطلاح حملات شخصی بود و جوک وقتی یکی میگی باید طرف بخنده، ولی اگه حمله شخصی کنه ببینه اون یکی، حتی اینایی که ما خیلی هم خوشمون ازشون نمیاد، کسایی که دوربر ترامپ هستن، ولی بیشتر حملات شخصی بود. حالا چرا این وایت هاوس به اصطلاح چیزو گفتم، آن دکتری که این آقای ترامپ آورده بعد گفته میخوام اینو بکنم، رئیس سازمانی که مسئول چی بهش میگفتیم تو ایران، تو ایران بیمارستان ارتش داشتیم ولی نمیدونم همچین چیزی داشتیم، آقای سرهنگ عقیلی پور، آقای تیمسار آریان پور، ما چیزی مثل اینجا این مال وی ای چی بهش میگن ویتران داشتیم که این دومین سازمان بزرگی، اولیش ارتشه، دومیش اینه. اینا کسایی هستند که تو جنگ‌های مختلف خدمت کردن، توی ارتش خدمت کردن، حالا که میخوان به اصطلاح بیمارستان برن، اینها تا حالا چندین سوء استفاده های بزرگ، چندین بدرفتاری و میگن اینا رو انقدر معطل میکنن که میمیرن اینها. این آقا اومد گفت من حالا دکتر خودم رو میکنم رئیس اینجا. دکتر خودش هم مثل خود این هیچ تجربه کار سیاسی و ادمنستریشن و اینا نداره. تا این آقا را آوردن چنان گندش بالا اومد که دکتر خودش گفت آقا من اسممو در میارم. حالا این شغلی هم که داشت تو وایت هاوس به عنوان دکتر 3 تا رئیس جمهور، از جورج بوش، بعد اوباما، بعد این آقای شارلاتان، اینم گفتن اینجام دیگه نمیتونه کار کنه، چون این آقا قرص میداده به مردم و تو هواپیما قرص میداده به این و اون. وقتی هم میرفتن مسافرت مست میگرده، میرفته در اتاق خانم ها رو تق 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 میزده که اونا از ترس زنگ میزدن به سکیوریتی. تو ایران چی میگن بهش؟ به سکیوریتی، مامورای امنیتی میبدن بالا و این آقا رو میبردن میگفتن آقا بگی بخواب و اینها و الی آخر. خلاص اینم ماجرای آخرین انتخاب بهترین ها توسط آقای ترامپ شارلاتان. حالا شما بشینید نگاه کنید، این احمق حمزه پور، احمق حخا و بیچاره آدمای ساده لو، دلم نمیاد به اونا بگم احمق، چون احمق نیستن، ساده لو هستن، خوش باورن. آقا اگه یک کسی اومد به شما گفت من گرسنه هستم،
این به من یه نهار بده، شما گفتی من سر کارم، این کلید ماشین رو بگی نهار من رو برو بخور، اون رب ماشین تو دزدید. شما که احمق نیستی، شما ساده لو هستی، خوشباور هستی، انسان شریفی هستی، این شارلاتان اومده گولت زده. من ناراحتم که چرا یه عده آدم شریف، آدم ساده لو، گول حخا، فولادوند، چایان کاویانی، چی میگن این تیمسار روانی روحانی، و هر روزم یکی جدید میاد. حالا این حمزه پور دیوانه که نه گوشش میشنفه نه زانو داره را بره، این دلغه که مهمونی های اینجا بود، این دلغه که مهمونی ها بود. حالا نمیخوام اسم ببرم تولد فلان دکتر، این میمد جوک میگفت و فلان بیساره اینا. حالا این دلغک را افتاده 25 می، ما میخوایم بریم سراغ ترامپ. بعد معلوم شده اصلا بدبخت این شهرام همایون، حالا درست اون داشت تلاش میکرد ببینی این اگه پولی داره یه پولی هم بده اون بکشه بیاره این ور ور، دید آقا این پول نداره، همایون خیلی زبله، این معلوم شده اصلا پولی نداره، چیزی هم نداره، پاسپورتتون رو بفرستین من براتون ویزا بگیرم. فعلا اینو داشته باشی. اون مال 25 می، 5 می که سینکو د مایا هست، جشن روز استقلال مکزیکیا، استقلال مکزیکیا خودشون میگه اصلا هم چیزی وجود نداره، میگه ما اصلا همچین جشن قلابی نداشتیم، اینا رو اینجا چپوندن بهمون برای فروش آبجو و نمیدونم سالسا و چیپس و اینها. روز 5 انجمنهای محلی 40 ایالت همین مجاهدین، گولشون رو نخورید، اینا مجاهدین هستن با اسامی مختلف و مجاهدین توی این شهر سابقه دارن. میاد میگه حمایت از زندانیان سیاسی، این خانم مریم سولتی، خانم ماندانا سولتی، دوتا خواهر اینجا هستن، آمدن گفتن پدر سوختا خب بگید ما مجاهد هستیم تو ما نیاییم. آقای گلن ترشیزی، من نمیدونم شما اون موقع کجا بودی، اینا زنده هستن، اینا تو تایسنس هستن، برید نگاه کنید. آقای عباس زادگان، اون آقای کیه که خیلی هم میدوید این بر اون و تا حالا چند تا زنم از مجاهدین گرفته و طلاق داده، الان اسمش نمیگم. اینا وقتی که مردم جمع شدن داشتن فکر میکردن برای حقوق بشر در ایران تظاهرات میکنن، یه دفعه یک ماشینی اومد، یکیش عکس مریم رجوی، یک عکس اون موقع مسعود رجوی زنده بود هنوز، و مردم گفتن اینا کیان؟ گفتن آها این همونه برای حقوق بشر. و من یک گله‌ای دارم از آقای تقی مختار. آقای تقی مختار سالها قبلم یه جایی نشسته بودیم یه حرفی زد، گفت یکی بهش گفته که آقا برو رستوران ها، شما وقتی خوراک میخوری بعد بگو که این رستوران خوراکش خوبه این بده. گفت بهش گفتم آقا پوست موز زیر پای ما نذار. یعنی چی؟ یعنی من اگه رفتم فلان جا گفتم خوراکش بده، اگه رفتم فلان جا گفتم قیمتش بالان، فردا اینا آگهی رو به ما نمیدن. پوست موز زیر پای آقای تقی مختار انداختن یعنی این که آقای تقی مختار بیاد به من و شما بگی که این انجمنها کیان. اون وقت دفعه دیگه بهش آگهی نمیدن. حالا شما به من بگین که آیا وظیفه یه روزنامه نگار یه مدیر هست که بگه یا نگه؟ چون همین شما هستید که به ما اعتراض میکنید آقا شما باید بی‌طرف باشین. خب بفرمایید. آقای تقی مختار بی‌طرفیشو کاملا حفظ کرده، این ور روزنامه آگهی مجاهدینه، اون ور روزنامه آگهی مجاهدین دروغینه، اون ور روزنامه سلطنت طلبان، اون ور روزنامه سلطنت طلبای شاه اللهیه، و ایشون هم صداش در نمیاد چون بالاخره باید امورات زندگیشو بگذرونه. ولی من نمیتونم اینجوری باشم. کدومش درسته من نمیگم کدومش درسته، شما هستین که قضاوت کنین کدومش درسته، کسی که میاد حقیقت رو میگه یا کسی که حقیقت رو نمیگه، ضمن این که حقش هست نگه، به خاطر این که اگر حقیقت رو بگه آخرش حقیقت کی میشه؟ اون علل حق بوده دیگه، هر که حق گفت سرش میره بالای دار. اینم از این. بله، مکزیکن ایندیپندنس دی 2018 ساندی سپتامبر 16 2018. نه عزیز من، شما اینو ول کن، شما من بگو این سینکو د مایا یعنی چی، 5 ماه می یعنی چی. اینم یه روزیه مثل مال ایرلندیا روز سن پاتریک که همه میخورن مست میکنن اینها، و یا مثل مثلا ما 4 آف جولای آمریکا رو داریم، روز استقلال آمریکا از انگلیس، روزی که به جای اینکه زیر سلطنت انگلیس باشه با رئیس جمهوری آقای واشنگتن که بهش گفتن آقا بیا شاه باشو، عین رضا شاه،
بهش گفتن آقا اون کینگو انداختیم دور، شما بیا شاه بشو. گفت خاک تو سرا، ما همه این کارا رو کردیم که شاه نداشته باشه. ولی آقای رضا شاه قدرت، چشم طمع، گفت چیه؟ دست کدوم آخونده باید ببوسم؟ کدوم آخوند باید مهر بزنه رو سلطنت من؟ آقا بیا بزن. حالا شما هی بشین آقای زرابی بگو رضا شاه که خود مخالف آخونده بود. عزیز من کجا مخالف آخونده بود؟ یه حرفا چیه؟ جنازش رو هم باید طبق وصیت میبردن دور فلان میچرخوندن. بله خب ساندی سپتامبر 16 اونو خبر نداشتم که اصلا مکزیکیا این برنامه استقلالشون از کیه؟ از اسپانیش هایی که حمله کرده بودن، از چیه؟ چون بیچارا اصلا زبانشون که اسپانیش نبوده، حالا ما به اینا میگیم اسپانیش. این دیگه حالا تاریخ عوض شده دیگه، نمیشه هم برش گردونی. خب بله یه نفر گوه آج سور شنیدم هیچ داری میگی که میخوای برنامهات کم کنی و اینا، و دیدم گهگاهی تو میگی به پایان این آمد این دفتر حکایت همچنان باقیست، یعنی برنامه بعدی بندی مثل داستانهای شب ادامه داره، مثل هزار یک شب اون شهرزاد و اینا. گفتم کاری نداره که روز که دیگه نخواستم برنامه بذارم میگم به پایان آمد این دفتر. آقا تو هم برو دنبال کارت، خانم تو هم برو دنبال کارت، یک کاری برای خودت پیدا کن، ورزشی، سرگرمی، چیزی. Celebration of the Mexican victory over French فرانسوی ها forces of, at the battle of Pablo on May 5th 1862. یعنی شما بس میگی May 5th 1862 هم یه خبری بوده، ولی خود مکزیکی ها که اینجا هستن میگن نه، یا شاید اینا بیچارا نمیدونن. در اصل ممنونم، متشکرم، خوشحالم که اینو گفتم که شما بگی. میگن که جشن میگیرن پیروزی مکزیکی ها رو بر نیروهای فرانسوی. اینم ممنون، متشکر از خب بره. خیلی ممنون. این من نمیدونم این آقای علیرضا افتخاری چی میگه. میگه شاه خائن و شیخ این تبلیغات رو میکنن، بعد باز زیرش نوشتن تو که نمیدونم به کی هستی آقای افتخاری، اسمی نیست عزیزم که طرف بفهمه به کی هستی، به کجا هستی. بعض وقتا طرف یه جای دیگه داره مینیسه، شما یه جای دیگه دارین جوابش رو میدین. میبینم اونجا یه نفر به نام عارف پارسی داره جواب میده و اینا حتی بلد نیستن که وقتی میخوان به یکی جواب بدن اسم او رو اکلیک کنن، اول ریپلایشون یا ریسپاندشون اون میاد. خیلی چیزا بلد نیستیم. میگه آمریکایی میگه you don't know how much you don't know، و میگن you don't know what you don't know. درست هم میگن، میگن تو نمیدونی چه چیزایی رو نمیدونی، چون به مجرد این که بدونی که اونو نمیدونی خب میری دنبالش. پس ما همه نمیدونیم که چقدر نمیدونیم. اوکی؟ حالا این هم همینه. ولی فیسبوک جای خوبی شده، حداقل دیگه فوش میدیم، پیرن هم دیگر رو پاره نمی کنیم، فوشمونو میدیم، بعدم میریم حالا یا آبجو میخوریم یا چای میخوریم الی آخر. بله آخوند جوان شاعر، اینم من چند روز گذاشتم اینجا، اجازه بدیم براتون پخش کنم. البته فکر کنم این آقای جوان شاعر آخوند برای که اجازهش بدن این شعر پخش بشه پای شاه رو هم، مخصوصا الانی که چند روز این ماجرای جنازه و اینها و پسر شاه رو هم کشیده وسط، ولی به دقت گوش کنید ببینید که این چی میگه، و به دقت گوش کنید که مردم تو ایران دارن چی میگن. اون وقت من و شما اینجا با ترس و لرز و اسم مستعار و عکس نمیدونم فلان فکر میکنیم خیلی داریم هنر میکنیم، به قول شیرازی ها داریم هنونوی میکنیم. بذارید من هنوز دارم دنبال این آخوند میگردم. و کجا هستی آخوند؟ شاید تو صفحه شخصی خودم هست. بله و بله درست گفتم، همینجا هست. خب یک لحظه امانم بدهید. آها اینجا من با یه اشتباهی کردم، باید وقتی تو صفحه فیسبوک میچرخم به اصطلاح به شما نشون بدم، چون همینجوری که بالا و پایین میشه شاید یه چیزی باشه که شما دوست داشته باشید بعد دوباره بیان. یعنی از همین فرصت هم ما یک استفاده تبلیغاتی کنیم. این آقا رو گوش کنید با دقت ببینید چی میگه. فروردین 1397
شاه رفته مملکت شاپور میخواهد چکار. آفرین. کله بیمو گل سرشور میخواهد چکار. آن که سهم فارغ و تحصیلیش بیکاری است، انتخاب رشته و کنکور میخواهد چکار. ازدواج امروز اصل و ریشه صد مشکل است، ابتدای این مصیبت سور میخواهد چکار. کشوری که هست در آن ساز و موسیقی حرام، در سرود ملیش شیپور میخواهد چکار. ما که دیگر از زمین و آسمان فیلتر شدیم، فیلم ها من فیلتر و سانسور میخواهد چکار. در دهی که فرمایید دوستان خیلی خوبه که جرأت نمیکنن مطالبی که در این شعر هست، من خودم هم تحیرن از این که چرا من دارم این شعر رو میکنم. نه ایشون نمیتونه چیزی بهش بگم، ولی بقیه دوستان نخونه دازم. در دهی که سالها از بیخ بختش خفته است، پاسبانش این همه کافور میخواهد چه کار. دزدها با رشوه چون از هر دری رد میشوند، پس دم در افسر و مأمور میخواهد چه کار. سارقی که خورده یک جا نصف بیت المال را، چهره شطرنجی و مستور میخواهد چه کار. زاهد ما حاصل انگور کشور را خرید، یک مسلمان این همه انگور میخواهد چه کار. ساندویچ میخواد درست کنی شاید که چه حالا همینه شیره انگور میخواد تولید داخلی. آقا این جز اون شاه بیداتون یاد داشت منده جشبتمند. مؤمنی که با قناعت کرده عادت، بعد مرگ آن همه قصر و شراب و هور میخواهد چه کار. آن که رسوایی و بدنامی برایش ارزش است، افترا و وصله ناجور میخواهد چه کار. با چنین لاتائلاتی کنده گور خیش را، شاعر بیچاره دیگر گور میخواهد چه کار. خب بسیار عالی. ببینید که حتی پا تو کفش خدا هم کرده، میگه که تو که به ما اینجا میگی قناعت کنید فلان باشید، چرا هی وعده میدی اونجا 80 تا نمیدونه 72 تا زن و شراب و خونه و قصر و فلان اینا. خب اگر عرضه ای داری همینجا. این یک. دوم این که من فکر میکنم اون اولش که میگه شاه و شاپور و اینا، این در رابطه با این ماجرای کشف جنازه مومیایی شده رضا شاه است. و اتفاقا همین دوستمون نوشته بود که شما جدی میگی یا شوخی میکنی، چون من نوشته بودم زیر یکی از اینایی که کامنت داده بودن که مملک مردمی که منتظرن یک جنازه بیاد آزادشون کنه، اینها مرده هایی هستن که جنازه مومیایی شده پادشاهشونه. بعد بهش نوشتم که ایران آزاد شده، حالا سوال اینه که الان بلیت گیر نمیاد، انقدر همه میخوان برگردن ایران به خاطر جنازه رضا شاه، بلیت گیر نمیاد. یا توی پرسپولیس یه عده یه جایی شروع میکنن رضا شاه روحت شاد. خب من نوشتم آقا اصلا این 100,000 نفری که اونجا هستن اینو گفتن و آزاد شد. دوستان واقعا شما برمیگردید ایران؟ من که بارها گفتم آقا من همینجا میمونم تا بمیرم. چون فکرش بکنید حالا کی میخواد بیاد؟ اینا دیگه هرچی دوزیدن دوزیدن، هرچی کشتن کشتن. اوکی؟ حالا کی میخواد بیاد؟ آقای رضا پهلوی میاد که بی سواد احمق میگه شما اگه امروز با من نباشین فردا بهتون پاسپورت نمیدم بیاین ایران. رجوی مرده میخواد بیاد، مریم میخواد بیاد، اونا میخوان چی کار کنن؟ اینایی که تو خارج به دیگران حمله میکنن، تو ایران اگه توپ و تفنگ و اسلحه افتاد دستشون میخوان چی کار کنن؟ خب بیان جلو، بیان بگی من ایران برو نیستم، شما برید ایران، خوش باشید، به سلام. و اما من یه داروی رو اون روز نشون دادم، یکی از دوستانم گفت آقا من رفتم اینو بخرم، گفتن این فقط تو کلرادو میفروشن و الی آخر، چون مثل این که تو این کرم ماریجوانا هست. گفتم بله روش هم نوشته. ولی یه چیز جالب من براتون نشون بدم، این اپیز، این کلمه اپیزم، اپیزمنت یعنی مماشات، مماشات هم یعنی به اصطلاح کوتاه اومدن، ساخت و پاخت کردن و اینها. و یه مقاله ای رو داشتم میدیدم تو روزنامه‌ای که برای ما میاد اینجا و دیدم نوشته که این دارو
به اصطلاح از اینکه دکتر بری و با نسخه بدن که معمولا هم گرونتر و اینان، حالا آمده و شما اینجا بگن over the counter. over the counter OTC هم می نویسن براش، over the counter یعنی همجور خودت میری تو داروخونه یا حتی تو بعض سوپرمارکت ها گذاشتن نسخه و دکتر و داروخونه نمیخوا، میری میگیری میاد. اسمش هست اپیز. حالا نمیدونم این همون کلمه اپیز اسپلش همینه یا اپیزمنت. بعد میبینی تریدمارکشم این پایین نگاه کنید، اپیز تی ام، روی این قوطی هم که دستشه نوشته اپیز ای پی ای ای زی. دوستانی که پادرد دارن، کمر درد دارن، دست درد دارن، گردن درد دارن و میدونن که از آرتروز هست، این میگه خیلی عالیه و نیو آرترایتیس پین کیلر میگه ورکس آن کانتکت، میگه همچین که میزنی از طریق پوست جذب میشه و نام میکنه، نام یعنی بیحس میکنه اون قسمت رو. اینم از این ماجرا ما گفتیم، اینو خود من نزدم ولی اون دارو رو زدم، خیلی هم خوب بود و حالا اگه یه وقتی یکی رفت کلرادو برامون بخره بیاره. اینم خیلی مسخره، خودشون همه که کثافت کاری میکنن، نماینده های مجلس و دستن در کاران، ولی نمیذارن مردم آزاد بشن. دیروز در سی ان ان آقای سانجای گوپتا، این دکتری که خیلی هم برنامه ساز خوبی هست و اینها، یه برنامه گذاشته بود نشون میداد این پین کیلر یا قرصی که مثل هروئینه و اسمش هم هست اوپیود، همین شالاتان ترامپ قول داد من تا بیام اینو برطرف میکنم و هنوز هیچ غلطی برای اینا نکرده، این رو گفت ماریجوانا اگه استفاده کنن اینو میتونن بذارن کنار، در صورتی که این بیچاره ورزشکارایی که صدمه دیدن، کسی که رفته جراحی، ما شانسی آوردیم یه دوتا جراحی داشتیم، هر وقت اینا رو بهمون دادن همه رو ریختیم دور، که یه دوست ارمنی داشتیم تصادف کرد مرد، این میگه که آقا اینا رو نریز دور بده من میومد، من با شرکت بیمه داشتم، میومد میگه که آقا تو رو خدا این قرصا رو به من بده و فلان. بعد در هر صورت اینم من فکر کردم بهتون نشون بدم، اینجا نوشته بودم داروی اپیز. و یک عکسی هست، یه نفر برای من لینکشو فرستاد، من ازش عکس گرفتم، جالبه که منم برای اون نوشتم آقا این امکان نداره کلاس اول باشه. ببینید دوستان، آخه من نمیدونم یادشون رفته خودشون یا اینو، من اینجوری بهتون یه بار نشون میدم که ببینید بغلش، حتی ببینید این خانم نگار آقا میری نوشته آذر و شخص کور، کتاب اول ابتدای 1344. بعد هم من برای ایشون نوشتم، هم یکی دیگه به نام محسن شیبانی نوشته اول که نمیتونه باشه، حالا منظورش اینه که کتاب کلاس اول که نمیتونه باشه. اینجا هم نوشته وی کدار حد دیپلم امروزه، که چی؟ کار ای که در حد دیپلم امروزه. آره ناراحت نشو دوست عزیز، برای که اون کسی که اینو گذاشته و نوشته کلاس اول دبستان اشتباه کرده. اولا اگر صفحه 50 کتاب اول دبستان و 51ش این بوده و هنوز پشتشم ما داریم عکس میبینیم، یعنی 52 اینا، اصلا کتاب اول چند صفحه بود؟ تا آخرش که رفتیم رسیدیم به دارا و سارا و بابا و مامان، کتاب دوم تازه بردنمون تو طویله، حسنک گابش صدا میداد حسنک کجایی؟ کجا این چیزا بود؟ چرا نمیخوام بگم نادانسته دروغ می‌نویسیم، ولی اگه کسی ندونه دروغ نیست، این همون ماجرای حقیقت و واقعیت، این فکر میکنه داره حقیقت رو میگه ولی واقعیت چیز دیگه است. این اینجا میخواستن راجع به دال زال، راجع به زال صحبت کنن. ما بیچارم سه تا ز داریم فقط، یکی ر ز، یکی دال زال، یکی ساد، چهار تا داریم، تازا چهار تا داریم، ساد زاد، یکی هم تازا ها. مثل زهر مثلا با اون نیست. در هر صورت آذر و شخص کور، نام این دختر آذر است. آذر دختر مهربانی است، همیشه به اشخاص ذلیل و بیچاره کمک میکند و از این کار لذت میبرد. روزی در سر راه خود شخص کوری را دید، دلش به حال او سوخت
از نانی که در کیف داشت مقداری در آورد و با چند شاهی پول به او داد. اولا وقتی میگه چند شاهی، یعنی این زمانی بوده که واحد پول شاهی بوده نه ریال، چون حالا وقتی هم ریال بود ده شاهی نصف ریال بود دیگه، ده شاهی دو ده شاهی میشد یک قران یا یک ریال. در صورت دوست عزیز این نمیتونه کلاس اول باشه. بعد نوشته تکلیف، حالا یعنی خونه که میرین تکلیفش هم. این کلمه ها و جمله ها را چند بار بنویسید. آذر، آذر ما، ذلیل، لذت، لذیذ، کاف، کاغذ، این غذا لذیذ است، این کاغذ سفید است، آذر دختر خوبی است. بعد نوشته وی ای ای خیشان در اصل این داستان. ولی اون چیزی که مهمه الحمدلله نشون میده حتی موقعی هم که واحد پول ایران شاهی بوده و سال 1334 هم که این کتاب کتاب مدرسه بوده، اگر چیز کنیم هم گدا داشتیم، هم کور داشتیم، هم آدم ذلیل و بیچاره داشتیم، همین دختر خانم هم که داشتیم رتسه تو کیفش نون با خودش میبرده. این هم از این ماجرا. یعنی اون موقع هنوز پادشاه اسلام پناه نیومده بود که به ما چلو کباب بده. یه دوستی داشتیم اکبر گلپا، یا آقای گلپا نمیدونم اکبر بوده، میگفت توی مدرسه به اینا دو تا سیخی کباب میدادن. گفتم والا به ما گفتن لیوانم خریدیم که بهمون آبماس بدن، نه آبماس دادن نه چیزی، این لیوانم تو جیبمون شکست. از بس دعوا میکردیم با بچه های سهیلا خانم، مگه مسئولین بهایی و ماسون را همون شاه بهشون مسئولیت نمیداد؟ آقای خوشنودی مجید عزیز آفرین بر شما، من یادم رفت اون موقع که تون خوندم. خانم سهیلا، این چه چیز بی خودیه که تو دهن شما انداختن شاه خوب بود دوربریاش بد بود؟ شاه اگر خوب بود میفهمید دوربریاش بدن، با خوبی خودش مقایسه میکرد، میدید علم جاکش، میدید هویداد چاپلوس، میدید فلان بهایی فلانه، آقای چی بوده این دکترش بوده. این چه چیز مزخرفی که شما میگید؟ این مسئول بوده. شما مثل رجبی که میگه هی برمیگشته اطرافیانشو سرزنش میکرده، اینا مسئولن، باید اینا را ازشون جواب بخوان. هی دیگران رو سرزنش میکنین، دیگران رو اذیت میکنین که اینا بلکه رد بشن بره. مجید نوروزی عزیز اون روز دو تا پیام گذاشته بود. پیام اولش چون صدا خوب نبود و اون 3 دقیقه هم بود دیگه، اینم 2 دقیقه خورده، من به دومی نرسیدم، ولی دومی رو امروز قبل از برنامه گوش دادم، میخوام شما هم گوش بدیم ببینیم چی میشه. در خود همون کتاب دختران سالا نوشته بوده که این هواپیما 25 میلیون دلاری. کاگو جون اون کتاب قلابیه. پس اگه کتاب قلابیه وقتی یکی مینسه دخترم فرح دروغه. بعدم هواپیمای 25 میلیون دلاری که اصلا وجود نداره، هواپیمای بزرگ شاهین. شما برگرد برو همه اینا بوئینگ 747 777 737 اینا رو نگاه کنی، هیچ کدومش نقل 25 میلیون نبوده. تازه همین آقای چیزم که میگه 40 میلیون و اینها به خودمون تخفیف میده. بفرمایید. شما بوئینگ بوده فکر کنم زمانی که تو پاناما میشینه نمیخوام برش گردونن و فرهن که برش نگردون که شاه میگه نمیشه، یعنی پرسیده بوده میگه که به قوانین بین‌المللی هوایی این هواپیما متعلق به کشور ایران هست و اولین پرواز که ما باش انجام بدیم که هوا برش میگردن به ایران، یعنی اینا تا هواپیما میخواستن بردارن. حالا اینها چیزهایی هست گذشته و به نظر من این اصلا صحیح نیست. تمامی دنیا رو به جلو هست، رو به سیستم های پاکیزه، سیستم های بهتر، سیستم های مردم سالار، نه سر سالار. حالا ما گیر کردیم بین این که برگردیم به یک سیستمی که 40 سال پیش جواب اونن نداده، یعنی در موقع خودش شاید بهتر از اینها بوده، ولی دلیل بر این نیست که واقعا خوب بوده. اگر خوب بود که نمیرفت. خیلی میگن این انقلاب ایران انقلاب نیده به دستی که بوده، من معتقدم نه، من معتقدم که باقش خیلی از مردم عاجز بودن از فضای بسته اون موقع، از کارهایی که میکرد، از دیکتاتور بازی که شاه خودش در می آورد. حالا در کنارش کار خوب هم کرده، کار خوبی که میشه دید، سرمایه هایی که وارد ایران کرده، پدرش کارهایی که کرده در راه جاد کشی و راهانه که انجام داده، ما دلیل نمیشه که ملت ایران برگردن به 40 سال پیش.
45 سال پیش. تمام دنیا دارن پیشرفت میکنن، شما یک نگاهی بکن حتی به کشورهای عربی اطراف ما دارن اصلاحات انجام میدن، دارن پیشرفت میکنن، چه نظر ساختمان سازی، راهسازی، سیستم های حکومتی، سیستم های مالی. حالا ما داریم برمیگردیم به دوره قدیم. اصلا من نمیدونم، من متعجب هستم از ملت ایران، چرا ما همیشه بت پروریم؟ یک زمان خمینی رو بت میکنیم، همینجوری داریم میچرخیم، امام حسین رو بت میکنیم، برمیگردیم شاه رو بت میکنیم، مصدق رو بت میکنیم. تمام اینا یک عده خدمت کردن، یک عده کمتر خدمت کردن، یک عده جنایت کردن. ما دیگه دلیل نمیشه که برگردی و اینا رو بت کنیم، همینجوری داریم بت میکنیم. خیلی متشکرم از فرصت من دادین. ممنونم آقا مجید. زدی تو خال و آفتاب آمد دلیل آفتاب. خانم سهیلا ثمربخش، دوست عزیز، شما شاه رو بزرگ کردی و میپرستی. اصلا شما میگی شاه کاری که کرد معجزه بود. کدوم معجزه؟ موقعی که اوپک جلسه داشت، این قبل از پایان جلسه آمد بیرون و گفت ما میخوایم نرخو ببریم بالا، اونا زدن پدرشو در آوردن، این معجزه بود یا خریت یا نفهمی؟ بعد شما اگه طرفدار معجزه هستی، خب بشین تا یه معجزه دیگه هم انجام بشه. اگه شاه زنده معجزهش این بود که حکومت 57 ساله خودشو باباشو دو دستی داد به آخوندا، حالا بشین تا این آقای رضا شاه، این یکی بیحال نه، اون یکی جنازه، برای شما یه معجزه انجام بده. شما متعلق به اصلا برنامه تلویزیون مردم نیست، این برنامه تلویزیون مردم برای آدم های بی سواد. شما ماشاءالله سواد در حد شاه. دیپلم گرفتی یا تا هم دعوا کردی؟ اولا سهیلا خانم قشنگ یه عکس زیبا از خودت بذار اونجا، بعد کسی که ثمر بخشه. نه من طرفدار معجزه نیستم. اگه کسی طرفدار معجزه نباشه، به کار بردن کلمه معجزه غلطه. وقتی شما میگی معجزه یعنی باور داری، والا اگر شاهکاری کرده که هر انسان با فهم و شعوری میتونه انجام بده، هر انسان سیاستمداری، هر انسان تحصیل کرده میتونه انجام بده، کجاش معجزه است؟ شق القمر کرده؟ نکن دیگه کاکو جون، اذیتمون نکن، ما حوصله نداریم. من در مدرسه من و شیر و کره پخش میکردم. خدا ذلیل نکنه این مدیر و ناظمای ما رو، ما رو ما هیچ وقت بهمون ندادن. اتفاقا جالب اینه که من تو مدرسه ای که درس میخوندم اسمش پهلوی بود. من سه تا مدرسه رفتم، یه دبستان میگم، سه تا دبستان رفتم، مظفر، یکی دیگرشم پهلوی که اتفاقا دم باغ قوام بود، و یکی دیگرش خدایا چی بود، مظفر و پهلوی و شعله بود، نمیده. برصورت سه تا رفتم، به ما ندادن. آقا به ما ندادن. بگذاریم، نوش جونت که خوردی، ماشاءالله همین چیزها رو خوردی، سرخ و سفید و خوشگلی. این آقای فرخ سپهرار خیلی خوشتیپ و خوشهیکل و خوشصورت و خوشبیان و هرچی بگی، خدا به ایشون همه نعمتها رو داده بود. روزی که ما رسیدیم گفت تعطیل شد، برو دیر آمدی. و اما نایس فیسبوک، آها این یه عکسی اینجا، آها بله. خب اگر مسئولین مدرسه پولها را بالا میکشیدن، خب همینه دیگه. ببین شما میگی اگه اینا پولها را بالا میکشیدن تقصیر حکومت چیه؟ پس من باید میرفتم یقه مدیرمو میگرفتم، نه؟ منی که دانش آموزی بودم، از صبح تا از شاگر، از مدرسه و ناظم و اینا میترسیدم، من باید میرفتم میگرفتم؟ اون رئیس آموزش پرورش، آقای وزیر آموزش پرورش، آقای دکتر گنجی و اینا باید فقط میخوردن و میدوزیدن و میرفتن؟ کاکو جون، سهیلا خانم، شما یه روزی اگه این اسم تو اینا قلابیه، شما میگی چه ربطی به شاه داره؟ من با شما حرفی ندارم، شما درست میگی، شما هر چی میخوای بنویس، من زیرش امضا میکنم، شما درست میگی. دوستان، این خانم سهیلا ثمربخش واقعا داره ثمربخشی میکنه و همه چیزی که ایشون میگن بی برو برگرد درست، بی برو برگرد درست. صفحه اول کتاب که باز میکردیم عکس شاه بود، صفحه دومش عکس فرع بود، صفحه سومش عکس ولیعهد بود بعدن. ولی ما ربطی به شاه نداره، ما باید میرفتیم از نیکسون سوال میکردیم آقا شیری که قرار بوده به من بدن کو، موزی که به من گفتن میدن کو. شما درست میگید، ممنونم ازت، متشکرم. شما اصلا متعلق به این تلویزیون مردم نیستی،
شما برنامه های آقای میبودی رو تماشا کن، برنامه حخا اگه ندیدی حتما برو روی یوتیوب ببین. حیف شد زمان فولادمند تلویزیون تماشا نمی‌کردی. تیمسار روانی یا روحانی رو پیدا کن، حتما برنامه ایشون نگاه کن. دکتر حمزه پور رو حتما کپی پاسپورتت رو بفرست 25 بیا اینجا، من از عهده شما برنمیام. شما در کلاس آقای غلام ترشیزی هستید. متشکرم ازت. بذار یه چند تا 50 دقیقه 3:50 یه چند تا چی گذاشتم اینجا بخونم و با هم برنامه رو به پایان ببریم. ماجیک جک، این صحبت آقای فرهومند رو شنیدم. چشم آقای فرهومند، با من تماس بگیرید. و دوستی هست که گفتار عقل بشر رو برنامه‌هاشو درست میکنه، از خلیج فارس میفرسه، میگه در برنامه‌ای گفتم منتظر شنیدن اخبار خونین از مصر باشی. چند روز است در مصر تظاهرات به راه افتاده، شعارشان این بود مرگ بر سیسی مبارک، یعنی شبیه کردن رئیس جمهور فعلی آقای سیسی، جنرال سیسی، با حسنی مبارک سرنگون شده. اوضاعشان از همه جهت به خصوص اقتصادی خیلی خرابه، اما این اخبار بسیار پخش نمیشه. این بار در کوچه و خیابان‌های تنگ راه افتادن، چون بیچاره اون بار توی میدون احرار بود. چی بود؟ بله، خب نمیدونم، انتخاب شماست. حالا شما چه میدونی؟ شاید اگه نگاه کنی خانم سهیلا خانم اون برنامه رو اگه نگاه کنی، شاید اونا حرفای شما رو بزنن که شاه خودش خیلی خوب بود و شاه نابغه بود. این دوست ما میگه مصدق نفت و ملی نکرد، بعد از مصدق بشکه نفت میرفت یه دلار. شاه نابغه بود این کار کرد. میگم شما درست میگی. آقا ما که نمیتونیم از صبح تا شب با این اون دعوا کنیم. خدا رحمت کنه این آقای مصطفی هروی، دکتر هروی، اگه خدای وجود داره. میگفت ببین اینجایی که شما هستی، من 70 سال پیش بودم. اون میگفت تا چون 89 سالش بود. میگو من الان بلیت گرفتم دم گیت 89 وایسادم منتظر پروازم. آخرم توی یکی از برنامه‌های رادیویی فوت شد. دوست عزیز، اینجایی که شما هستی، من 34 سال پیش در آلمان وقتی برای آقای آیدین مجانی میدویدم این ور اون ور، اینجا بودم. فکر میکردم شاه نابغه است، فکر میکردم این خانواده پاک و معصومن، اصلا بی خود ما 14 تا معصوم داریم. باید میکردنش 15 تا، این شاه معصوم بود. ظلم شده بود بهش. بعد شاه نابغه بود، کسی که دیپلم نداشت ولی انقدر میفهمید که اونا تو جلسه هستن وای نمیسه وزیر پدر سگ نفتش بیاد بیرون، خودش در گشاد شو حرف میزن. اصلا ترامپ شاه به خدا، بی خود این شاه الله یا ترامپ رو دوست دارم. فقط تعجب میکنم مثلا یه کسی مثل بابک هروی، خب بابک هروی هم یه جورایی هنوز شاه تو خونش هست. خیلی مهمه که یه نفر اینا رو دوست داشته باشه، بعد بفهمه آقا اینا نیستن، بذارتشون کنار. برای ما مشکل بود. حالا شما هم انشالله به اونجا میرسید. بعد نگاه کنید، به نظر من بد نیست اونا رو هم شما نگاه کنید و با ما بیشتر باشید. انشالله صحبت میکنیم. و حالا یکی میگه آقا چرا گفتید انشالله؟ بذارید من یه ایمیل اینجا گذاشتم، قرار بود دربارش صحبت کنم. ببینم، بله، ادای احترام تماشاگران به رضا شاه در جریان بازی روز گذشته. بذارید من یه چیزی رو قبلا که نمیدونستم اینا میخوان تو سالن ورزشی بگن رضا شاه روحت شاد، ولی هر وقت که راجع به حضور زنان در استادیوم ها صحبت شده، من گفتم مردا بی غیرتن. اون برادری که خواهرشو میذاره خونه خودش میره اونجا، اون بی غیرته. مردی که زنشو میذاره با دوستاش میره استادیوم، اون بی غیرته. حالا تو سالن‌های ورزشی ما کی هستن؟ به گفته سوربی یه مش بی غیرت. یه نفر یه شعاری میده، اونم شعار میده. آقا این شعار دادن نمونه کاملش این بود که توی جریان انقلاب و اینا، بعدش که هی شعار میدادن راه میافتادن، اون مرد کی بود؟ الله وردی بود. کی بود داد میزد بیداد میزد؟ میگفت که گشاد گشاد راه نروید. همه میگفتن گشاد گشاد راه نروید. میگفت اینی که میگم شعار نیست. اونا میگفتن اینی که میگم شعار نیست. همینجام همینه.
به این شعارها دلخوش نباشید، ما برای شما جنازه پیدا میکنیم، جنازه شما رو نجات میده. خوشحالم دوستان که با ما بودی، سربی راست میگی. در مورد سرودهای ارتشی، من یک ماه پادگان لشکر زایدان بودم، صبحگاه بعد از سلام شاهنشاهی ارتش یک سرود میخوند، ژاندارمری یک سرود، سپاه دانش هم یک سرود، همه سرودها هم تشکر از شاه بود. بله من یادم که کرمانشاه زلشکر فلان کرمانشاه آمد شاه فلان، گفتیم آقا ولمون کن، دیوونمون کردین. خاک بر سر ملتی که 30 میلیون ملت فقط یه شاه داشته باشه. شاه سایه خدا، همه شما ملت خایه خدا. برید دنبال کارتون. به پایان آمد این دفتر. اگه زنده بمونیم چهارشنبه با شما هستیم. دوستانی هم که الان اومدن دیر آمدی، ولی خیلی خوشحالم که با ما بودید و هستید. برنامه هم روی فیسبوک میمونه تا زمانی که اونا نگه دارن، میتونید برگردونید از اول. ما مثل تلویزیون های دیگه نیستیم، وقتی حرف میزنیم از ترس حرفی که زدیم ورش داریم. به همین خاطر بهترین آرشیو داریم روی صفحه مردم tv.com، میتونید نگاه کنید، روی یوتیوب میتونید نگاه کنید. صفحه یوتیوب ویدیوهامون وقتی میزنم یه پیامی میاد 505-550 میرسه که میمونا دارن روی این صفحه کار میکنن، بعد دوباره که میزنم باز میشه. اینم 2 هفته است اینجوری شده. اگه کسی بلده به من بگه چرا اینجوری میشه، بذارید من نشونتون بدم. حالا بعضی وقتا دیدید که وقتی یه ماشین رو میخوام ببرید پهلو مکانیک، همون موقع که میبرید پهلو مکانیک اون تاق و تاق و لاق و لاقی که قبلا میکرده نمیکنه. بذارید من نشون بدم اگه یه وقتی تصادفاً این باز شد، شما اگر همچین چیزی رو میبینید به من بگید. میدونید که وقتی که میان صفحه آرشیو یا بایگانی مردم تیوی روی عکس هر کسی کلیک میکنید میبردتون تو صفحه اون. روی عکس من اگه کلیک کنید، ما دیگه برای که یکم کارمون کمتر بشه اینجا فقط نوشتیم جدیدترین برنامه سربی با مردم، شامل آخرین برنامه امروز و برنامه‌های گذشته، این خط. حالا کلیک میکنیم ببینید چی اتفاق میفته. آها ببینید دوستان، خیلی خوشحال شدم که این هست. Capture Select Area، بله اینجا رو از اینجا نگاه کنید، عکس یه میمون رو این ور کشیده، بعد اینجا نوشته 500 internal server error sorry something went wrong، میگه متاسفیم یه اشکالی پیش اومده. بعد اینجا میگه که یه تیم از میمونای با استعداد و نمیدونم خیلی دانشمند دارن کار میکنن. حالا جالب اینه، من دوباره همین بدونی که لینک رو عوض کنم دوباره کلیک میکنم، بعض وقتا دوبار نمیاد، بعض وقتا میاد. ببینید الان برد ما رو ویدیو. صبور باشید، اگر صفحه اولی که باز کردید اشکال داشت رو صفحه دوم، اگه کسی هم میدونه که این یعنی چی اینترنال فلان پرابلم به من بگید درست کنه. آقای خوشنودی میگه به این تماشاچیان لات استادیوم های فوتبال اعتباری نیست، اینها همونن که میان میگن خلیج عربی مرگ بر فاس و معلوم نیست کی هستن. سلام آقای سربی، خسته نباشید. منم به شما سلام میکنم، شما هم خسته نباشید و ما حقیقتش خسته هستیم. حالا شما خسته نباشید، بشین برنامه ما رو نگاه کن. ساعت 3:58 است در واشنگتن زیبا. امروز هوا عالی و هر جای دنیا هستید نگاه کنید ببینید الان که میشه 4 بعد از ظهر، ساعت شما چقدره، اختلافش با اینجا چقدره. اگه برنامه‌ای دارید میخواین از تلویزیون مردم پخش کنید میتونید، اگه میخواین اینجا برنامه داشته باشید میتونید، و اگه آگهی دارید میتونید اینجا پخش کنید. یادتون باشه، اتفاقا یه نفر به من زنگ زد گفت آقا تو دیگه عجب آدمی هستی. گفتم چرا؟ گفت از این ور آگهی 26 رو پخش می‌کنی، از اون ور ایراد می‌گیری از آقای تبریزی. آقا یعنی چی ما بیایم اینجا کدوم نمیدونم پیمون قنا میگیره کدوم فرهنگمون؟ گفتم آقا من به همه اینا میگم، میگم فکر نکنید اگه اومدی اینجا مثلا تبلیغ چلو کبابی کردی، من دیگه نمیگم چلو کباب ممکنه کلسترول هم بگیری، یا در هر صورت نمیدونم والا شاید هم باید بگم آقا فکر نکنی من مثل آقای تقوی مختار هستم که اگه ببینم این مال مجاهدینه ولی داره با اسم دروغ میاد بگم آقا این مجاهدین هستید دیگه. نمیدونم کی درست میگه دوستان.
باز آمده ای کو که به ما گوید راز. نمیدونم دوستان عزیز، روز روزگارتون خوش. قصه ما همین بود. میگو چی بود؟ بالا رفتیم ماست بود، پایین اومدیم دوغ بود، هرچی گفتیم دروغ بود. این دیگه راحت، چون من تو برنامه میگم که حالا بشینید به مزخرفات من گوش کنید. وقتی اینو میگم دیگه هیچ کس جرئت نمیکنه من بگه آقا این مزخرفات چی بود. میگم آقا من که خودم گفتم من مزخرف میگم، شما چقدر احمقی نشستی مزخرفات منو گوش میکنی، تازه حالا فهمیدی مزخرفه. بابا 20 ساله دارم این کارو انجام میدم، 20 ساله بعد بچه هنرستان هستم. هنرستان نمازی نه، ما هنرستان پهلوی، هنرستان ما پهلوی بوده، هنرستان محمد رضا شاه پهلوی. ما هنرستان پهلوی هنرستان نمازی رو مسخره میکردیم، میگفتیم اینا بچه سوسولن. حالا دیگه شما که نمیتونی حریف من بشی که 62 سال از عمرم گذشته و 20 سال دارم با شما سر کله میزنم، با کسی که اون موقع تلویزیون باز میکردی طرف زنگ میزد فوش میداد، ولی ما همینجوری نگه داشتیم مقاومت کردیم تا امروز رسیدیم به جایی که میتونیم با سایلا خانم عزیز با منطق صحبت کنیم. و وقتی هم میبینیم منطق فعلا کاری به ایشون نداره، میگیم شما همون دور وایسا شعار بده، ما هم گوش میدیم. ساعت 4:01 است. خدا نگهدارتون. در آلمان هستم، هوا امروز عالی بود، الان ساعت 10 شب است، 6 ساعت با ما اختلاف دارن. آقا گفتید وزیر نفت، کسی میدونه وزیر نفت آقای شاکی بود؟ دکتر اقبال. این همین اشکاله، این همین اشکالی که الان ترامپ شارلاتان داره. ترامپ شارلاتان خودش به جای همه حرف میزنه. آقا وزیر امور خارجه‌اش یه شهر دیگه است، این میگه من میخوام برم فلان، میگن آقا اینو وزیر امور خارجه باید بگه، میگه نه ولی من باید تصمیم بگیرم. آدمای کم سواد، آدمای ترسو، آدمای شارلاتان فکر میکنن بیشتر از همه میدونن، بیشتر از همه میتونن. چه کار میکنن؟ گند میزنن. مرسی مجید و ممنون که با ما بودید. دوتا مجید داریم، این مجید اون مجید، از دست یه مجید نمیدونم چه خاکی بر سرم کنم. حالا دیگه دبل ترابل، دبل جپردی. روز روزگارتون خوش، مرسی که با ما بودید.